ننه کلثوم نعره زد: سرشان گرم است. و چرا سرشان گرم است؟ همین بس نیست که باعث رسوایی خانواده هستی؟ دامنت را ببین، حتی دستمال آشپزخانه هم از این دامن بلندتر است. تو یک مادر تنها هستی، یک زن مطلقه. به من گوش بده. تا به حال زن مطلقه‌ای که بینیش را سوراخ کند و توی آن حلقه بیندازد ندیدم. تو باید از خودت خجالت بکشی زلیحا. یه سلام دیگه به همه دوستان گلم توی رادیو شبانه. وقتی قسمت قبلی تموم شد تازه متوجه شدم که چرا خانم الیک شافاک رو توی دادگاه‌های ترکیه محکوم کردن و به دادگاه کشوندنش. گفتن این حرف‌ها با این شجاعت خیلی کار سختیه و کار هر کسی نیست. حالا بریم ببینیم ادامه این رمان به کجا میرسه. با لایک و کامنت از کانال خودتون و من لیلی حمایت کنید. با من همراه باشید. فصل 13: انجیر خشک. از هر 12 ماه سال هر کدام همانطور عمل می کنند که برایشان در نظر گرفته شده. فقط یکیشان از قانون پیروی نمی کند و آن ماه مارس است. ماه مارس همان فروردین خودمانه. مارس در استانبول از هر لحاظ به شدت نامتعادل است، چه از نظر روانی و چه از لحاظ فیزیکی. به این ترتیب که یک روز تصمیم می‌گیرد جزوی از بهار باشد، گرم و معطر، و درست روز بعد نظرش را عوض می‌کند و می‌رود طرف زمستان و با بادهای گزنده‌اش برف و باران را به هر سو روانه می‌کند. روز 19 مارس، شنبه‌ای آفتابی و به طرزی غیرعادی برای این ماه سال گرم بود. آسیا و آرمانوش همانطور که داشتند از خیابان عریض ارتاکوی به سمت میدان تقسیم می رفتند، پلیورهای خود را از تن درآوردند. آسیا پیراهنی باتیک به رنگ بژ و کارامل که پارچه‌اش را با دست رنگ کرده بودند به تن داشت و با هر قدمی که برمی داشت گردنبندها و دستبندهایش به صدا در می آمدند. برعکس آرمانوش به شیوه لباس پوشیدن خود وفادار مانده بود. جین و ژاکتی گشاد و صورتی با علامت دانشگاه آریزونا. می‌خواستند به سالن خالکوبی بروند. خوشحالم که با آرام آشنا می‌شوی. چهره آسیا روشن شد و کیف بادبانیش را از این شانه به آن شانه داد. آدم بسیار مهربانی است. یک بار اسمش را گفتی اما نمی‌دانم چه کسی است. اوه، آسیا کمی مکث کرد و در ذهن دنبال نام درست انگلیسیش گشت. دوست به تنهایی کافی نبود. شوهر که در عمل درست در نمی آمد. شوهری در سایه هم زیاد محتمل به نظر نمی رسید. نامزد درست تر بود، اما در حقیقت آنها رسما نامزد نشده بودند. او نیمه بهتر خاله زلیحاست. در آن سوی خیابان زیر یک طاق قدیمی و زیبای عثمانی 2 پسر بچه کولی را دیدند که یکیشان قوطی‌های کنسرو را از داخل سطل آشغال در می آورد و روی یک گاری شکسته انبار می کرد. پسر دوم روی لبه گاری نشسته بود و قوطی‌ها را طوری طبقه بندی می کرد که به نظر کاری دشوار می آمد و در عین حال از گرمای آفتاب هم لذت می برد. آسیا به خود گفت: چه زندگی دوست داشتنی و ساده‌ای. حاضر بود هر کاری بکند تا جایش با پسری که لبه گاری نشسته بود عوض شود. اول از همه میگشت و بی‌تفاوت‌ترین اسب ممکن را پیدا می‌کرد و می‌خرید. بعد هر روز سوار عرابه اسبی می‌شد و از خیابان‌های شیبدار استانبول بالا و پایین می‌رفت و اشیا را جمع می‌کرد. با اعتقاد کامل کم طرفدارترین محصولات بشری را جمع‌آوری می‌کرد. احساس می‌کرد که زندگی آشغال جمع‌کن‌های استانبول در مقایسه با دوستانش در کافه کندرا خیلی راحت‌تر و بی‌دردسرتر است. به عنوان یک آشغال جمع‌کن، در حالی که نسیم با موهایش بازی می‌کرد و استخوان‌هایش زیر آفتاب گرم می‌شد، ترانه‌های جانیکش را با سوت می‌زد.
اگر کسی تصمیم می گرفت که این هارمونی بهشتی را از بین ببرد، آسیا او را با قبیله بزرگ کولیها تهدید می کرد که هر کدامشان یک بار به جرمی سنگین محکوم شده و به زندان افتاده بودند و به این ترتیب طرف را تا حد مرگ می ترساند. حتی با وجود فقر هم آسیا گمان می کرد که زندگی آشغال جمع کنها لذت بخش است. البته شاید غیر از زمستان. این را برای وقتی که بعد از پایان کالج کار خوبی پیدا نکرد به خاطر سپرد و شروع کرد به سوت زدن. تازه وقتی به اینجا رسید دید که آرمانوش هنوز در انتظار پاسخی کاملتر به سؤالی است که چند دقیقه پیش طرح کرده بود. خب خاله زلیها و آرام معلوم نیست که از کی با هم هستند. او برای من تقریباً حکم ناپدری را دارد، یا شاید باید برای حذر از تبعاتش بگویم عموی ناتنی. حالا هرچه که اسمش را بگذاریم. خب چرا با هم ازدواج نمی کنند؟ آسیا انگار بخواهد باقی مانده غذا را از لای دندانها تف کند گفت ازدواج؟ وقتی که از کنار آشغال جمع کنها گذشتند و آسیا دقیق تر نگاهشان کرد به این نتیجه رسید که هر دو دختر هستند و بیشتر خوشش آمد. از بین بردن مرز جنسیتی می توانست دلیل دیگری برای آشغال جمع کردن باشد. سیگاری میان لبها گذاشت، اما به جای روشن کردن کمی تهش را جوید، انگار که در میان کاغذ خوردنی پیچیده شده باشد. راستش را بخواهی من مطمئنم که آرام مخالفتی با ازدواج ندارد. این خاله زلیهاست که نمیخواهد چیزی در این مورد بشنود. آرمانوش میخواست بداند آخر چرا نه؟ در همین لحظه جهت نسیم عوض شد و آرمانوش بوی تند دریا را در مشام احساس کرد. شهر پر بود از بوهای مختلف، بعضی تند و تیز و مانده و بعضی شیرین و محرک. تقریباً همه‌شان آرمانوش را به یاد غذا می‌انداخت. آنقدر که دید استانبول را به شکل خوردنی در ذهن دارد. حالا او وارد 8مین روز اقامتش در استانبول شده بود و هرچه بیشتر می‌ماند شهر به نظرش پیچیده‌تر و چند وجهی‌تر می‌آمد. یا داشت به بیگانگی در این شهر عادت می‌کرد و یا به خود شهر. آسیا به حرفش ادامه داد. به احتمال زیاد مربوط به تجربه‌ای می‌شود که مادر با پدرم داشت. شاید به این دلیل مخالف ازدواج است. گمان می‌کنم در رابطه با پدیده اعتماد به مرد مشکل داشته باشد. آرمانوش گفت این را به خوبی می‌توانم بفهمم. آسیا گفت اما فکر نمی‌کنی که میان دو جنس مخالف وقتی پای روابط به میان می‌آید تفاوت جدی وجود دارد؟ منظورم این است که وقتی زنها یک زندگی خانوادگی و یا ارتباط عاطفی را با تمام بدبختی‌هایش پشت سر می‌گذارند، دیگر تا مدت‌ها به سراغ رابطه دیگری نمی‌روند. در مورد مردها برعکس است. هنوز یک فاجعه را پشت سر نگذاشته دنبال بعدی هستند. مردها صاف و ساده نمی‌توانند تنها بمانند. آرمانوش سر تکان داد. هرچند این وضعیت زیاد با شرایط والدین او همخوانی نداشت. این مادرش بود که بعد از جدایی دوباره ازدواج کرده بود، در حالی که پدرش تا امروز مجرد مانده بود. بعد آرمانوش پرسید این آرام کجایی است؟ اهل اینجا، درست مثل ما. آسیا شانه بالا انداخت، اما در لحظه بعد یک بار معنای سؤال او را فهمید. در حالی که از جهل خود حیرت زده شده بود، سیگاری را که تا به حال داشت می جوید روشن کرد و پک زد. چرا فوری متوجه نشده بود؟ آرام از یک خانواده ارمنی در استانبول می آمد. می شد گفت که او یک ارمنی است. و با همه اینها آرام به شکلی خاص نه ارمنی بود و نه ترک و نه جزوی از قومی دیگر. آرام فقط آرام بود، یک موجود منحصر به فرد. او عضوی بی‌نظیر از دستهای بی‌نظیر بود. او یک معشوق بود،
یک خیال پرداز باور نکردنی. استاد علم سیاست که غالباً اعتراف می‌کرد ترجیح می‌داده ماهیگیری در روستایی مدیترانه‌ای باشد. طبع لطیفی داشت و روحی خوشباور و در کل برای خود آشفته بازاری بود. یک کمالگرای خوشبین، کسی که اهل قول و قرار گذاشتن نبود، بسیار نامنظم، مردی وفادار به خود و تند و تیز در پاسخ، و به همین دلیل آسیا اصلاً به این فکر نیفتاده بود که او را به قومیت خاص منتسب کند. اما جلوی خودش را گرفت و به جایش پاسخ داد: در اصل ارمنی است. آرمانوش لبخند خفیفی زد. فکرش را می کردم. 5 دقیقه بعد در سالن خالکوبی بودند. خاله زلیحا با صدای کمی خشدارش گفت: خوش آمدید، و هر دو دختر را با مهر در آغوش کشید. معلوم نبود از چه عطری استفاده می کند که قوی و ترکیبی از ادویه، چوب و یاسمن بود. موهای تیرش حلقه حلقه و براق روی شانه ریخته بود. به بعضی حلقه ها ژل مخصوصی زده بود که با هر تکان سر در نور هالوژن برق می زد. آرمانوش او را با دهان باز تماشا می کرد و برای اولین بار رمیدگی و خیرگی آسیا را که در دوران کودکی در برابر مادر داشت احساس کرد. سالن شبیه یک موزه کوچک بود. روبروی در ورودی تصویر عظیمی از زنی با ملیتی نامعلوم نصب شده بود که پشت به تماشاگر داشت تا جزئیات خالکوبی بر بدنش بهتر دیده شود. یک مینیاتور عثمانی بود. به نظر مهمانی شام می آمد. رقصنده‌ای بر طناب در میان آنهایی که در حال خوردن بودند سعی می کرد تعادلش را هنگام گذر از شانه یکی به دیگری حفظ کند. چنین مینیاتور سنتی را بر بدن یک زن مدرن دیدن جای تعجب داشت. زیر تصویر به انگلیسی نوشته شده بود: خالکوبی پیامی فراتر از زمان. در همه جای سالن ویترین‌هایی از تصاویر خالکوبی و تزئینات سوراخ‌کاری بود. نقش‌های خالکوبی را با توجه به موضوع طبقه بندی کرده بودند: گل و خار، قلب پرخون، قلب تیر خورده، راه جادوگران، موجودات پشمالود وحشتناک، اژدهای غیر پشمالود اما وحشتناک، نقش‌های میهنی، اسم و عدد، سیمرغ و جمع پرندگان و همچنین نمادهای صوفیان. آرمانوش نمیتوانست به خاطر بیاورد که هیچ وقت جمعی به این کوچکی چنین سر و صدایی را در یک اتاق به وجود آورده باشند. غیر از خاله زلیحا، مردی عجیب با موهایی نارنجی و سوزنی در دست، یک پسر نوجوان و مادرش که از قرار میان ماندن و رفتن تردید داشتند و 2 مرد ریشو و موبلند که به نظر می رسید جایی خارج از زمان و مکان هستند، مثل نوازنده های معتاد راک دهه 70 که تازه داشتند از نشئه LCD در می آمدند. یکی از آنان روی صندلی بزرگ و راحتی نشسته بود و داشت با ملچ و ملوچ آدامس می جوید و همانطور که با دوستش حرف می زد یک حشره بنفش هم روی مچ پایش خالکوبی می شد. معلوم شد که مرد سوزن به دست دستیار خاله زلیحا و هنرمند ماهری است. آرمانوش به دست او هنگام کار نگاه می کرد و در تعجب بود که سوزن خالکوبی چه سر و صدایی ایجاد می کند. خاله زلیحا که فکر او را خوانده بود گفت: نگران نباش، سر و صدایش بیشتر از دردش است. بعد با چشمکی اضافه کرد: از آن گذشته، این مشتری عادت دارد. گمان کنم 20مین خالکوبیش باشد. می شود به خالکوبی معتاد شد. یکی کافی نیست. تو با هر خالکوبی جدید نیاز به بعدی رو هم احساس می کنی. از خودم می پرسم که چطور تا به حال کلینیک‌های ترک اعتیاد این را در برنامه خودشان نگذاشتند. باورتان می شود؟ آرمانوش مدتی سکوت کرد و به نظاره نوازنده عجیب پرداخت.
اگر هم مرد درد داشت چیزی نشان نمیداد. چرا آدم باید یک حشره بنفش را روی مچ پایش خالکوبی کند؟ خاله زلیحا توی دلش خندید. چرا؟ این از آن سوالهایی است که ما اینجا مطرح نمی کنیم. میدانی ما اینجا در این سالن از خودمان در برابر سلطه عادی بودن دفاع می کنیم. من شک ندارم هر طرحی که مشتری بخواهد برایش دلیلی وجود دارد. دلیلی که شاید خود او هم از آن خبر نداشته باشد. من هیچ وقت نمیپرسم چرا. سوراخ کردن هم همینطور؟ خاله زلیحا جواب داد. درست همینطور. و به حلقه بینی خودش اشاره کرد و لبخند زد. این 19 سال از عمرش می‌گذرد. مربوط به زمانی است که همسن آسیا بودم. واقعاً؟ بله، با یک سوزن استریل رفتم حمام. چند تکه یخ برای بی‌حس کردن و مقدار زیادی خشمی که متوجه همه چیز بود و بیشتر از همه به خانواده‌ام. به خودم گفتم که همین حالا این کار را می کنم و دماغم را سوراخ کردم. دستم از عصبانیت می لرزید، طوری که اولین بار تیغه بینیم را سوراخ کردم که به شدت خونریزی کرد. اما با یک حرکت بیرون کشیدم و این بار همان پره بینی را سوراخ کردم. آرمانوش دوباره پرسید. واقعاً؟ اما این بار تعجبش از تغییری بود که در جریان صحبت پیش آمد. بله، واقعاً. خاله زلیحا با غرور به دماغش دست کشید. حلقه را فرو کردم و از حمام بیرون آمدم. آن وقتها از دیوانه کردن مادرم لذت می بردم. این جمله آخر را آسیا از آنجا که ایستاده بود شنید و با خنده به مادر نگاه کرد. اما چیزی که در حقیقت می‌خواستم بگویم این است که من دماغم را سوراخ کردم چون این کار قدغن بود. می‌فهمی چه می‌خواهم بگویم؟ برای یک دختر ترک از یک خانواده سنتی سوراخ کردن بینی بد بود و من صاف و ساده این کار را کردم. اما حالا دیگر زمانه عوض شده است. ما برای همین کار اینجا هستیم. به مشتری‌هایمان مشاوره می‌دهیم و گاهی هم آنها را روانه خانه می‌سازیم. اما هیچ وقت قضاوتشان نمی‌کنیم. نمی‌پرسیم چرا. این یکی از نکاتی است که خیلی زود در زندگی آموختم. اگر در مورد آدم حکم صادر شود، دیگر به صورت جدی می‌رود دنبالش. درست در همین لحظه نوجوان نگاهش را از ویترین به سمت خاله زلیحا برگرداند و پرسید: می توانید دم این اژدها را درازتر کنید طوری که تمام بازو را پر کند؟ من دلم می خواهد که از ساعد تا مچ باشد. انگار دارد از دستم پایین می آید. پیش از آن که خاله زلیحا بتواند جوابی بدهد، مادر حرفشان را قطع کرد. مگر دیوانه شده ای؟ به هیچ وجه. ما با هم روی یک چیز کوچک و ساده مثل یک پرنده یا سوسک توافق کرده بودیم. من هیچ وقت اجازه خالکوبی دم اژدها را ندادم. آسیا و آرمانوش 2 ساعت به تماشای کار در سالن خالکوبی مشغول بودند و مشتریها هم می رفتند و می آمدند. 5 محصل آمدند و خواستند که ابرویشان را سوراخ کنند. اما با فرو رفتن اولین سوزن استریل زیر پوست اولین متقاضی نظرشان عوض شد. یک هوادار فوتبال آمد و خواست که نشان تیم مورد علاقه‌اش را بر سینه خالکوبی کند. یک ناسیونالیست افراطی که می‌خواست پرچم ترکیه را بر نوک انگشتش خالکوبی کند که هر بار خواست با آن کسی را تهدید کند پرچم به حرکت درآید. بعد یک خواننده همجنسگرا تقاضای خالکوبی اسم معشوق را روی بند انگشتش کرد. بعد مردی میان سال وارد شد که در کنار مشتریان همیشگی سالن خالکوبی به شکلی غیر عادی به نظر می رسید. او آرام مارتیروسیان بود. آرام مردی بلند قامت،
کمی درشت و خوش قیافه، با چهره‌ای دوستانه و در عین حال خسته بود. ریش تیره، موهای خاکستری و چال عمیقی داشت که با هر لبخند ایجاد می‌شد. چشمانش پشت شیشه کلفت عینک نشان از ذهن تند و تیزش داشت. با طرز نگاهش به خاله زلیحا فوراً معلوم شد که عاشق اوست. عشق، احترام و تفاهم. وقتی او حرف میزد، خاله زلیحا با حرکتی جمله را تمام میکرد. اگه خاله زلیحا ایما اشاره‌ای میکرد، او با کلمات آن را توضیح میداد. دو فرد پیچیده بودند که با هم در هماهنگی فوق‌العاده‌ای به سر میبردند. آرمانوش که با او شروع به حرف زدن کرد، رفت روی موج انگلیسی، زبان دومی که از وقتی در استانبول بود از آن استفاده میکرد. جملات را تا میتوانست کش میداد و با ریتم اسلوموشن که تقریباً بچگانه به نظر میرسید منظورش را بیان میکرد. اما با تعجب دید که آرام خیلی روان و با لهجه بریتیش حرف میزند. آرمانوش بی اختیار گفت: انگلیسی تان خیلی خوب است. اجازه دارم بپرسم که لهجه تان کجایی است؟ آرام گفت: ممنون. من در لندن به کالج رفتم، قبل و بعد از گرفتن لیسانس. اما اگر بخواهی می توانیم ارمنی هم حرف بزنیم. آرمانوش سر تکان داد: من نمی توانم. در دوران کودکی کمی از مادر بزرگم یاد گرفته بودم. اما به این دلیل که والدینم از هم جدا شدند، هیچ وقت برای مدتی طولانی یکجا نبودم. بعدها بین 10 تا 13 سال هر سال تابستان را در یک کمپ ارمنی می‌گذراندم. خوش می‌گذشت و زبانم هم آنجا بهتر شده بود، اما حالا دیگر بیشترش را از یاد بردم. آرام با لبخند گفت: من هم از مادر بزرگم ارمنی آموختم. راستش این است که مادر و مادر بزرگم هر دو عقیده داشتند من باید 2 زبانه بزرگ شوم. فقط سر این زبان دوم با هم توافق نداشتند. مادرم فکر می‌کرد بهتر است در مدرسه ترکی و در خانه انگلیسی حرف بزنم، چون در هر صورت در آینده این کشور را ترک خواهم کرد. اما مادر بزرگم نظرش را تحمیل کرد: در مدرسه ترکی و در خانه ارمنی. آرمانوش تحت تأثیر جاذبه طرف مقابل قرار گرفته بود، ولی فروتنی مرد هم بسیار جذاب بود. آنها مدتی با هم در مورد مادر بزرگ‌های ارمنیشان حرف زدند، در تبعید، در ترکیه و در ارمنستان. سر ساعت 6:30 خاله زلیحا سالن را به دستیارش سپرد و با هم به سمت میخانه‌ای در همان نزدیکی رفتند. آسیا برای آرمانوش توضیح داد: پیش از آن که استانبول را ترک کنی، آرام و زلیحا می‌خواهند ما را با خود به میخانه ببرند تا تو یک عرقخوری خاص اینجا را تجربه کنی. در راه از خیابانی نیمه تاریک گذشتند. در ساختمانی چند طبقه فاحشه‌های همجنسگرا از پنجره رهگذران را تماشا می‌کردند. 2 نفرشان در طبقه اول چنان نزدیک بودند که آرمانوش چهره به شدت آرایش شدهشان را می‌توانست ببیند. یکی از آنان زنی با استخوان‌بندی قوی، لب‌های کلفت و موهایی چنان سرخ که مثل آتشبازی در دل شب می‌درخشید، با خنده چیزی به ترکی گفت. آرمانوش از آسیا پرسید: چه گفت؟ گفت چه دستبندهای ماهی، ولی برای 1 نفر خیلی خیلی زیادند. آرمانوش با تعجب دید که آسیا یکی از دستبندهای مرواریدش را درآورد و به فاحشه همجنسگرا داد. او هم هدیه را با خوشحالی گرفت، به دست کرد و با انگشت‌های مانیکور زده‌اش یک قوطی کولالایت را بالا گرفت. انگار دارد به سلامتی آسیا می نوشد. آرمانوش همانطور که داشت با تعجب به این صحنه نگاه می کرد، از خود پرسید که ژان ژنه با این لحظه ها چه کار که نمی کرد. کولالایت با طعم گیلاس و وانیل، دستبند مروارید، بوی تلخ اسپرم و شادی کودکانه. میشد
همه اینها در یک خیابان نیمه تاریک استانبول رخ بدهد؟ میخانه‌ای با سبکی خوب ولی شلوغ و در نزدیکی یک پاساژ گل و گیاه. هنوز جابجا نشده بودند که 2 گارسون با یک سینی چرخدار مزه سر میزشان آمدند. زلیخا گفت: آرمانوش، نمیخواهی دامنه اطلاعات غذاییت را با ما هم در میان بگذاری؟ باشد، شروع کنیم. آرمانوش غذاهایی را که گارسون روی میز میگذاشت نام میبرد. اینجا دلمه، ترشی، خوراک بادمجان، آرتیشو. مشتریها جفت جفت و یا گروهی می آمدند و نیم ساعت بعد میخانه پر شد. در میان تمام این چهره‌ها، بوها و اصوات ناشناس، آرمانوش جهتیابی جغرافیایی خود را از دست داد. این احساس را داشت که میتواند به یک اندازه در اروپا، روسیه و یا خاورمیانه باشد. خاله زلیها و آرام راکی می نوشیدند و آسیا و آرمانوش شراب سفید. خاله زلیها سیگار می کشید و آرام سیگار برگ و آسیا که در حضور مادر دست به سیگار نمی زد به جایش لپش را از داخل گاز می گرفت. آرمانوش به آسیا که کنار او نشسته بود گفت: امشب سیگار نمی کشی؟ آسیا آهی کشید. آی گفتی؟ و صدایش را پایین آورد. خاله زلیها نمی داند که سیگار می کشم. برای آرمانوش دیدن آسیا، این دختر شورشی که هیچ فرصتی را برای به جنون کشاندن مادر از دست نمیداد، عجیب بود که در مورد سیگار کشیدن این طور نقش دختر مطیع را بازی می کند. 1 ساعت آینده را به حرف زدن گذراندند و گارسونها هم غذاها را یکی پس از دیگری روی میز میچیدند. اول که مزه را آوردند، بعد نوبت به غذاهای نیمگرم و داغ رسید. آخرش هم دسر و قهوه. آرمانوش نتیجه گرفت. اینجا رسم این است که به جای انتخاب از روی صورت غذا، همه غذاها را روی میز می آورند. وقتی که میخانه پر سر و صداتر و خودمانی تر شد، آرمانوش خود را به آرام نزدیکتر کرد و بالاخره جرأت طرح کردن سؤالی را به خود داد. سؤالی که از مدتها پیش در ذهن داشت. آرام، من این را درک می کنم که شما استانبول را دوست دارید، اما هیچ وقت فکر رفتن به آمریکا را نکرده اید؟ منظورم این است که شما می توانید به کالیفرنیا بیایید. آنجا یک گروه بزرگ از ارمنی‌ها هستند. آرام برای 1 دقیقه به او خیره شد. انگار بخواهد همه جزئیات را پیش از آن که به پشتی صندلی تکیه دهد به ثبت برساند. بعد زد زیر خنده که برای آرمانوش جای سؤال داشت و او را تا حدی نگران کرد. یعنی از جمع طرد شده بود؟ با اطمینان به این که او را به خوبی درک نکردند، سعی کرد که سؤالش را بهتر فرموله کند و بپرسد. اگر اینجا تحت فشار هستید، می توانید هر وقت که دلتان خواست به آمریکا بیایید. آنجا گروه‌های زیادی از ارمنی‌ها هستند که با کمال میل به شما و خانواده‌تان کمک می کنند. این بار آرام نخندید. فقط لبخند دوستانه‌ای زد. لبخندی دوستانه ولی کمی خسته. چرا باید چنین چیزی را بخواهم آرمانوش عزیز؟ این شهر شهر من است. خانواده من چیزی بیش از 500 سال در این شهر سابقه دارد. ارمنی‌های استانبول همانقدر به این شهر تعلق دارند که ترک‌ها، کردها، یهودیان و یونانیان. ما مدتی طولانی موفق به زندگی مشترک شدیم. بعد اما مدتی نتوانستیم. دیگر حق نداریم دوباره شکست بخوریم. درست در این لحظه گارسون آمد و 1 ظرف میگوی کبابی، صدف کبابی و قطاب آورد. من همه خیابان‌های این شهر را می شناسم. آرام 1 جرعه راکی نوشید. و با کمال میل این خیابان‌ها را زیر پا می گذارم. صبح، غروب و حتی در دل شب. وقتی که کمی مست باشم،
دوست دارم که یک شنبه ها صبحانم را با دوستانم بر کرانه بوسفور بخورم. دوست دارم به میان جمعیت بروم. این زیبایی به هم ریخته و دیوانه سر را دوست دارم. کشتی ها، موزیک، داستان ها، رنگ ها و طنز سیاه. سکوت سنگینی برقرار شد که در طی آن دو طرف با شرم نگاه‌هایی به طرف مقابل انداختند و فهمیدند که جنس فاصله‌ای که میانشان برقرار است فقط جغرافیایی نیست. مرد دختر را آمریکایی و دختر مرد را خیلی ترکیزه شده می‌دید. بره‌ای دردآور میان بچه‌های آنها که ماندن را تاب آورده بودند و آنها که ناچار به رفتن شده بودند. ببین، ارمنی‌های در تبعید دوست ترک ندارند. هرچه در مورد ترکیه می‌دانند یا از پدر بزرگ مادر بزرگ‌هایشان شنیدند و یا از جایی دیگر. اما حرف مرا باور کن. در ترکیه به اندازه هر کشور دیگری آدم بد و خوب وجود دارد. به همین سادگی. دوستان ترکی دارم که از برادر به من نزدیکترند و البته یک نفر دیگر. که اینجا گیلاسش را برداشت و به خاله زلیحا اشاره کرد. محبوب دیوانه من است. خاله زلیحا حتما احساس کرد که اسمش به زبان آمد. چشمکی به آنها زد و گیلاسش را بلند کرد. به سلامتی همه. همه از او تبعیت کردند و همانطور که گیلاسها را به هم می زدند گفتند به سلامتی. کلمه‌ای که معلوم شد هر 10 تا 15 دقیقه یک بار تکرار می شود. 1 ساعت و 7 بار به سلامتی گذشت و بعد دیگر چشمهای آرمانوش از الکل برق می زد. گارسون آلبانیایی با خنده نگاهشان می کرد. ماهی سفید کبابی روی بستری از فلفل دلمه‌ای سبز. ماهی اشپله با سس ریحان و روی برگ‌های اسفناج. ماهی آزاد زغالی روی برگ‌های سالاد و میگوی سرخ شده با سس تند سیر. آرمانوش مستانه خندید. به سمت آرام برگشت و پرسید شما هم باید چند تایی خالکوبی داشته باشید. خاله زلیحا حتما برای شما هم خالکوبی کرده. آرام از پس پرده‌ای از دود نرمی که از سیگار برگش به بالا می رفت پاسخ داد به هیچ وجه. او اصلا نمی خواهد که برای من کاری بکند. آسیا تاکید کرد دقیقاً او اجازه خالکوبی ندارد. آرمانوش گفت واقعاً؟ و با تعجب به سمت خاله زلیحا برگشت. من فکر می کردم که خالکوبی را دوست داری. خاله زلیحا پاسخ داد دوست دارم. من مشکلی با خالکوبی ندارم. با طرحی که انتخاب کرده مشکل دارم. آرام لبخند زد. طرحی که من دوست دارم داشته باشم یک درخت بزرگ انجیر است. اما برعکس درختان دیگر او روی سرش ایستاده. درخت انجیر من ریشه هایش در هواست. به جای خاک او ریشه هایش را به سمت آسمان گرفته. وطنش را ترک کرده اما بی وطن نیست. برای چند لحظه همه سکوت کردند و به تماشای نور لرزان شمع روی میز پرداختند. موضوع از این قرار است که درخت انجیر. خاله زلیحا آخرین سیگار را از قوطی درآورد و دودش را بدون قصد خاصی به سمت آسیا فوت کرد. درخت انجیر نماد فاجعه است. شانس نمی آورد. خواست آرام که می خواهد ریشه های درخت رو به آسمان باشد کاملا قابل قبول است. چیزی که مرا اذیت می کند درخت انجیر است. اگر او درخت گیلاس و یا گردو بخواهد، حالا اگر ریشه هایش هم در هوا باشند، من همین حالا برایش خالکوبی می کنم. همان وقت یک دسته نوازنده کولی با پیراهن‌های سفید ابریشمی و شلوارهای سیاه و آلات موسیقیشان، یک عود، یک قانون، یک کلارینت و یک تنبک وارد میخانه شدند. در میان مشتریها که به خوبی خورده و نوشیده بودند و حالا به شدت هوس آواز خواندن داشتند، جنب و جوشی افتاد. وقتی که نوازندگان به بالای سرشان رسیدند، آرمانوش موجی از شرم در خود احساس کرد.
اما بعد که دید کسی از او نمیخواهد با آنها بخواند دلش گرفت. از قرار آسیا هم خواننده خیلی ماهری نبود. آرمانوش شنید که خاله زلیها نوازندگان را با صدایی نرم همراهی می کند. صدایی که ربطی به صدای معمولی، نیکوتینی و گرفته او نداشت و دید که آسیا با نگاهی کنجکاو مادر را زیر نظر دارد. وقتی سردسته نوازندگان پرسید که آهنگ به خصوصی را می خواهند، خاله زلیها ضربه‌ای با آرنج به پهلوی آرام زد و گفت: بیا بلبل من، ترانه‌ای بخواه. آرام که سرخ شده بود خم شد، سرفه کرد و چیزی زیر گوش مرد گفت. وقتی که نوازندگان شروع به نواختن آهنگ درخواستی کردند، آرمانوش با حیرت دید که آرام شروع به خواندن کرد، نه به ترکی، نه به انگلیسی، بلکه به ارمنی. هر روز در سپیده دم، آه عزیزم از من میپرسد به کجا چنین شتابان. ترانه به نرمی و سرگردان جاری بود و وقتی که ریتم به همراه بالا رفتن صدای کلارینت و تنبک که به زحمت امکان کنترلش بود تند شد، صدای آرام هم اول اوج گرفت تا با موجهای نرمی دوباره فرو نشیند. اول کمی مردد و بعد محکمتر. این زنجیر طلایی خاطراتم است. راهی است که مرا به داستان زندگیم میرساند. آرمانوش نفس نمیکشید. همه کلمات را نفهمیده بود، اما غم عمیقی در دل احساس کرد. سر برداشت و نگاهش در نگاه خاله زلیها گره خورد. مسحور حالت چهره‌اش شد. حالتی بود که در آن وحشت از خوشبختی را میشد دید. حالت مخصوص آدم‌هایی که بدون تصمیم قبلی و یکباره عاشق شدند. وقتی که ترانه تمام شد و نوازندگان به سراغ میز بعدی رفتند، آرمانوش فکر کرد که حالا خاله زلیها آرام را میبوسد. به جایش او به نرمی دست آسیا را فشرد. انگار پذیرش عشقش به یک مرد باعث شده بود که عشق به دخترش را بهتر بفهمد. زیر لب زمزمه کرد: عزیزم؟ و در عمق صدایش غصه بود. اگر هم خاله زلیها تصمیم داشت چیزی به دخترش بگوید، به سرعت این میل را پس زد. به جایش پاکت سیگار جدیدی از کیف درآورد و به او تعارف کرد. دیدن احساسات مادر که این چنین سر برآورده بودند، بیش از سیگاری که به سویش دراز شده بود، باعث حیرت آسیا شد. اول مال خود و بعد مال او را روشن کرد. همانطور که دود به آرامی از میانشان به بالا می رفت، مادر و دختر شرم زده به هم لبخند زدند. از این زاویه و با این نور به شدت به هم شبیه بودند. دو چهره که گذشته به آنها فرم داده بود. گذشته‌ای که یکی چیزی از آن نمی‌دانست و دومی ترجیح می‌داد که آن را از یاد ببرد. درست در این لحظه آرمانوش نبض شهر را برای اولین بار از وقتی که پا به استانبول گذاشته بود احساس کرد. انگار پرده‌ای از جلوی چشمانش کنار رفته باشد. دید که چرا مردم با همه رنجی که با این شهر در هم آمیخته می‌توانند عاشق استانبول باشند. به راحتی نمی‌شد عشق شهری با این زیبایی دردناک را از قلب بیرون کرد. با این درک نو گیلاسش را بلند کرد و گفت: به سلامتی. فصل 14 آب. خاله فریده به صدای بلند گفت: بروم داخل و بگویم که باید آرامتر باشند؟ جلوی اتاق دخترها ایستاده و نگاهش روی دستگیره ثابت مانده بود. خاله زلیها از روی همان کاناپه‌ای که خودش را روی آن پرت کرده بود گفت: آخ راحتشان بگذار، کمی سرشان گرم است. وقتی سر آدم گرم باشد موزیک را با صدای بلند گوش می کند. برای تأکید روی دلیلش تکرار کرد: بلند. ننه کلثوم نعره زد: سرشان گرم است. و چرا سرشان گرم است؟ همین بس نیست که باعث رسوایی خانواده هستی؟ دامنت را ببین.
حتی دستمال آشپزخانه هم از این دامن بلندتر است. تو یک مادر تنها هستی، یک زن مطلقه. به من گوش بده. تا به حال زن مطلقه‌ای که بینیش را سوراخ کند و توی آن حلقه بیاندازد ندیدم. تو باید از خودت خجالت بکشی زلیحا. خاله زلیحا سر از بالشی که با آرنج به آن تکیه داده بود برداشت. مادر، برای اینکه مطلقه باشم اول باید ازدواج می‌کردم. تند نرو. کسی نمی‌تواند مرا مطلقه یا هر اصطلاح دیگری که تو برای زنان بدبخت استفاده می‌کنی بنامد. چه خوشت بیاید چه خوشت نیاید، این دخترت معصیتکاری است که دامن کوتاه می‌پوشد. از حلقه بینی خوشش می‌آید و بچه‌اش را که حاصل ازدواج نیست و حرامزاده است دوست دارد. همین کافی نیست که دختر خودت را فاسد کردی و او را به نوشیدن مشروب مجبور می‌کنی؟ حتما باید مهمان بیچاره ما را هم به مشروب خوری تشویق کنی؟ مصطفی مسئول این دختر است. مهمان برادرت در این خانه است. چطور به خودت اجازه دادی این دختر را فاسد کنی؟ برادر من مسئول است حتما. خاله زلیحا خنده‌ای عصبی کرد و چشمانش را بست. دخترها اما داشتند در اتاقشان جانیکش را با بلندترین صدای ممکن گوش می‌کردند. کنار هم نشسته و به صفحه کامپیوتر چشم دوخته بودند و سلطان پنجم با چشمان نیمه بسته میانشان خود را گلوله کرده بود. دخترها چنان در کامپیوتر غرق شده بودند که از دعوای بیرون هیچ خبردار نشدند. آرمانوش که تصمیم گرفته بود آسیا را با خود همراه کند، رمز ورود به کافه قسطنطنیه را وارد کرد و تایپ کرد: سلام به همگی. دلتان برای خانم روح من در تبعید تنگ نشده؟ آنتی شاورما نوشت: خبرنگار ما از استانبول دوباره پیدا شده. کجا بودی؟ ترک‌ها تو را تکه پاره نکردند؟ خب باید بگویم یکی از همین کرکس‌ها حالا کنار من نشسته. میخواهم شما را با دوست ترکم آشنا کنم. یک دفعه سکوت برقرار شد. البته او هم اسم مستعار دارد. یک دختر به نام ترک. الکس استواکیا ناخودآگاه پرسید: بله؟ یک برداشت جدید از تیتر ترانه جانیکش. اما می توانید از خودش بپرسید. اینجاست. کافه قسطنطنیه‌ای های عزیز. یک دختر به نام ترک. یک دختر به نام ترک. این هم کافه قسطنطنیه. آسیا نوشت: هلو، سلام از استانبول. کسی پاسخ نداد. امیدوارم دفعه آینده همه‌تان با آرمان. آسیا وقتی متوجه اشتباهش شد که آرمانوش روی انگشتش زد. با خانم روح من در تبعید به استانبول بیایید. خیلی ممنون، اما راستش را بگویم در حال و هوای مسافرت توریستی به کشوری که خانواده‌ام را این همه عذاب داده نیستم. این را آنتی شاورما بود که گفت. حالا نوبت آسیا بود که به فکر فرو رود. همدردی تحقیرآمیز به جمع پیوست. امیدوارم از این حرفها برداشت بد نکنی. به هیچ وجه با تو دشمنی نداریم. این شهر هم بدون شک زیبا و رویایی است. اما ما به ترک‌ها اعتمادی نداریم. اگر گذشته را صاف و ساده به فراموشی بسپارم، مسروب ماشوتس سر از قبر بر می دارد. آسیا زیر لبی طوری که انگار آنها می توانند صدایش را بشنوند پرسید: مسروب دیگر کیست؟ خب بیایید با مهمترین چیزها شروع کنیم، با واقعیت. پس از بیان واقعیت می توانیم برویم سراغ باقی مسائل. این نظر لیدی پاکوکسیرامارک بود. بیایید با سفر توریستی به استانبول شروع کنیم. این مساجد با شکوه که امروزه به توریست ها نشان می دهید کار کیست؟ معمارشان چه کسی بوده؟ سینان.
او تمام این قصرها، بیمارستانها، کاروانسراها و قناتها را طراحی کرده. شما از استعداد او سود میبرید ولی ارمنی بودنش را انکار میکنید. آسیا با حیرت نوشت: من اصلا نمیدانستم که ارمنی است، اما سینان که اسم ترکی است. آنتی شاورما پاسخ داد: این را خوب یاد گرفته اید که اسامی اقلیت‌ها را به ترکی تبدیل کنید. اوکی، من منظورتان را فهمیدم. تاریخ ترکیه سانسور شده است، اما کشورهای دیگر هم بر همین اساس تاریخ می‌نویسند. حکومت‌های ناسیونالیستی افسانه‌های خود را می‌سازند و بعد باورشان می‌کنند. آسیا سر برداشت. شانه‌هایش را صاف کرد و به نوشتن ادامه داد. در ترکیه ترک‌ها هستند و کردها، چرکس‌ها، گرجی‌ها، بنتی‌ها، یهودی‌ها، آبخازی‌ها، یونانی‌ها. من فکر می‌کنم اینطور حکم کلی صادر کردن، ساده نمودن صورت مسئله است و در کل بسیار خطرناک. ما بربرهای وحشی که نیستیم. از این گذشته خیلی از دانشمندان که در مورد فرهنگ عثمانی تحقیق کردند می توانند به شما بگویند از خیلی جهات فرهنگی بی‌نظیر بوده است. دهه اول قرن 20 برای همه سالهای دشواری بود، اما حالا دیگر هیچ چیز مثل 100 سال پیش نیست. لیدی پاکوکسیرامارک فوراً واکنش نشان داد. من اصلاً گمان نمی کنم که شما ترک‌ها ذره‌ای عوض شده باشید. در غیر این صورت نسل کشی را میپذیرفتید. یک دختر به نام ترک پاسخ داد: نسل کشی کشتاری سیستماتیک و برنامه ریزی شده بود. وزن سنگینی دارد. کشتاری است که از قبل زمینه‌های فلسفی و اخلاقیش را آماده کرده باشند. راستش را بگویم نمیتوانم قبول کنم که دولت عثمانی در آن زمان چنین قصدی داشته است. اما من ظلمی که به جامعه ارمنی شد میپذیرم. من تاریخدان نیستم. دانشم محدود و مغلوط است. اما مال شما هم همینطور. دختر ساپوس اظهار نظر کرد و گفت: ببین، اختلاف درست همینجا آغاز می شود. برای آنکه ظلم کرده گذشته هیچ فایده‌ای ندارد. آنکه مورد ظلم واقع شده چیزی جز گذشته در دست ندارد. و لیدی پاکوکسیرامارک نوشت: چطور می توانی بدون شناخت تاریخ پدرت تاریخ خودت را بنویسی؟ آرمانوش در دل خندید. تا به حال همه چیز همانطور که فکرش را می کرد پیش رفته بود، غیر از بارون باغداساریان. او هنوز جواب نداده بود. در این فاصله آسیا همانطور که به صفحه کامپیوتر خیره شده بود جواب می نوشت: من تمام درد و ضرباتی را که خوردید میپذیرم. چشمم را به جنایاتی که رخ داده نبستم. چیزی که از آن وحشت دارم گذشته خودم است. من نمیدانم پدرم کیست و چه سرنوشتی داشته. اگر این امکان را داشتم که از گذشته خودم مطلع شوم، حتی اگر خیلی غم انگیز بود، آیا تصمیم میگرفتم بدانم یا نه؟ این مشکل بزرگ من است. آنتی شاورما نوشت: تو به راستی پر از تناقضی. خانم روح من در تبعید وسط حرفشان پرید: برای جانیکش هم فرقی نمی کند. به من بگویید به عنوان یک ترک معمولی در این زمان برای التیام دردهای شما چه کاری از دستم برمی آید؟ این همان سوالی بود که تاکنون هیچ ترکی در کافه قسطنطنیه مطرح نکرده بود. تا به حال 2 بار مهمان ترک داشتند، هر دو از ناسیونالیست های 2 آتشه که معلوم نبود از کجا سر و کله‌شان پیدا شده است و می‌خواستند هر طور شده ثابت کنند که ترک ها هیچ بلایی بر سر ارمنی ها نیاوردند، بلکه این ارمنی ها بودند که بر ضد دولت عثمانی به پا خاستند و ترک ها را به قتل رساندند. یکی حتی تا آنجا پیش رفت که اعلام کرد اگر دولت عثمانی قصد نسل کشی داشت، امروز دیگر حتی یک ارمنی نمی ماند که بتواند در این مورد حرف بزند. همین که امروز این همه ارمنی دارند بر ضد ترک ها لجن پراکنی می کنند،
بهترین دلیل است که کسی دنبالشان نبوده و کاری به کارشان نداشته. تا به حال برخورد با ترک‌ها در کافه قسطنطنیه به طور عمده به اتهام زنی‌های خشمگین و مونولوگ خلاصه می‌شد. این بار اما جو کاملاً متفاوت بود. همدردی تحقیرآمیز پاسخ داد: دولت تو می‌تواند عذرخواهی کند. دولت من با دولت کاری ندارم. آسیا که در ذهن به کاریکاتوریست الکلی فکر می‌کرد و این که باید به خاطر کشیدن کاریکاتور نخست وزیر به شکل پنگوئن در مقابل قانون پاسخگو باشد ادامه داد: من نهیلیست هستم. اما دیگر آنقدر پیش نرفت که در مورد مانیفست شخصی خود درباره نهیلیسم حرف بزند. آنتیشاورما وارد بحث شد و گفت: تو میتوانی شخصاً عذرخواهی کنی. یعنی تو میخواهی که من بابت چیزی که خودم نقشی در آن نداشتم عذرخواهی کنم؟ لیدی پاکوکسیرامارک نوشت: تو خودت میگویی ما همه در تداوم زمانی به دنیا آمده ایم و گذشته در زمان حال به زندگی ادامه میدهد. ریشه هایمان یکیست. یک فرهنگ و یک ملیت داریم. یعنی عقیده داری که باید گذشته را به حال خود بگذاریم؟ آسیا که نگاهش روی صفحه کامپیوتر میگشت به نظر بهت زده می آمد. انگار وسط یک نطق رشته سخن از دستش در رفته باشد. پیش از آن که دوباره انگشتانش را روی دکمه ها به حرکت درآورد، با حواس پرتی سلطان پنجم را نوازش کرد. من به راستی مسئول جنایات پدرم هستم؟ این سؤال بعدی یک دختر به نام ترک بود. آنتیشاورما پاسخ داد: برای به رسمیت شناختن جنایات پدرت مسئول هستی. آسیا از صداقت و صراحت این حرف گیج شده و در عین حال به شدت تحت تأثیر آن قرار گرفته بود. زیر نوری که از صفحه کامپیوتر میتابید، چهرهش رنگ پریده و بی حرکت به نظر می رسید. او همیشه سعی کرده بود گذشته را از آینده دور نگه دارد. می‌خواست این گذشته تاریک و دردناک و در عین حال سرشار از خاطره دست از سرش بردارد. اما با همه این بیمیلی به اعتراف، باز هم این را می‌دانست که گذشته در زمان حال به زندگیش ادامه می‌دهد. از کودکی آرزو داشتم که بی‌گذشته باشم. برای یک حرامزاده مشکل نداشتن پدر بیش از نداشتن گذشته است. و حالا شما از من می‌خواهید که گذشته را به رسمیت بشناسم و به جای پدری استعاری عذرخواهی کنم؟ جوابی نیامد، اما به نظر می‌رسید که آسیا هم در انتظار جواب نیست. او به نوشتن ادامه داد. انگار انگشتانش بی اختیار دکمه‌ها را فشار می‌دادند. انگار داشت با چشمان بسته می‌نوشت. و شاید درست همین واقعیت که بدون گذشته هستم کمک کند تا همبستگی تاریخی شما را درک کنم. من میتوانم مفهوم تداوم خاطرات را در مردم درک کنم. میتوانم درک کنم و به همین دلیل همینجا از همه ظلمی که نیاکانم به شما کردند معذرت میخواهم. آنتیشاورما زیاد راضی نبود. به همین دلیل وسط حرفشان پرید. عذرخواهی از ما که چیز مهمی نیست. با صدای بلند و در مقابل دولت ترکیه معذرت خواهی کن. آرمانوش یک دفعه لپتاپ را به طرف خود کشید و شروع به نوشتن کرد. چون دیگر نمیتوانست جلوی خودش را برای اینکه چیزی ننویسد بگیرد. حالا دیگر کوتاه بیا. اینجا خانم روحمان در تبعید. برای شما چه فایده‌ای دارد که کسی به خاطرتان خود را در گرفتاری بیاندازد؟ اگر صادق است باید تا آخرش برود. آنتیشاورما بود که همچنان پافشاری می‌کرد. اما قبل از اینکه کسی چیزی بگوید، اظهار نظری غیر منتظره رسید. خب، در حقیقت خانم روحمان در تبعید و یک دختره به نام ترک، بعضی از ارمنی‌های در تبعید نمی‌خواهند که ترک‌ها نسل کشی را به رسمیت بشناسند. اگر این کار را بکنند،
زیر پایمان را خالی کردند و ریسمانی که محکم ما را به هم پیوند زده از دستمان می‌گیرند. اینطور تا به حال ترک‌ها با کمال جدیت اعمال جنایتکارانه‌شان را انکار کردند و ما با کمال جدیت نقش قربانی را بازی کرده ایم. به نظر می رسد در هر دو سو زنجیرهای کهنه‌ای وجود دارد که باید پاره شود. این بارون باغداساریان بود. هنوز هم نخوابیدند. خاله فریده با قدم‌های بلند جلوی اتاق دخترها بالا پایین می‌رفت. مشکلی پیش نیامده باشد. پیرزنها و خاله جوریه که معلم با انضباطی بود به رخت خواب رفته بودند. خاله زلیحا روی کاناپه به خواب رفته بود. خاله بانو گفت: خواهر جان، چرا نمی روی بخوابی؟ بگذار من دم در اتاقشان پاس بدهم و ببینم همه چیز مرتب است یا نه. و شانه خواهرش را نوازش کرد. گاه و بیگاه که بیماریش عود می کرد، خاله فریده چنان دچار اضطراب می شد که فکر می کرد هر چیز و هر کس در خارج خانه خطرناک است. خاله بانو با لبخند گفت: بگذار پست شب را من به عهده بگیرم. برو به رخت خواب و بخواب و یادت باشد که مغز آدم در شب هم غریبه است و می دانی که با غریبه ها نباید حرف زد. بله. خاله فریده سر تکان داد و برای یک لحظه شبیه دختر بچه هایی شد که در قصه گم شدند. حالا که به نظر آرام می آمد، پاکشان به سمت اتاقش رفت. همین که از کافه خارج شدند، آرمانوش به ساعت نگاه کرد. وقت زنگ زدن به مادرش بود. در این هفته هر روز به او زنگ زده بود و روز هر بار شکایت کرده بود که چرا بیشتر زنگ نمیزند. آرمانوش که سعی میکرد مثل همیشه نگذارد عصبانیش کند، شماره گرفت و منتظر ماند تا مادر گوشی را بردارد. آمی! صدای روز تبدیل به جیغی تیز شد. تو هستی عزیزم؟ بله مامان، حالت چطور است؟ روز با بهت و صدای گرفته تکرار کرد: حال من چطور است؟ حال من چطور است؟ من الان باید گوشی را بگذارم، اما قول بده که 10 دقیقه دیگر به من زنگ بزنی. نه، 10 دقیقه کافی نیست. دقیقاً تا 15 دقیقه دیگر. باید گوشی را بگذارم و خودم را جمع جور کنم و بعد منتظر تلفن تو خواهم بود. قول بده باشه؟ روز با هیستری تکرار می کرد. آرمانوش پاسخ داد: اوکی باشد مامان، قول می دهم. مامان، همه چیز مرتب است؟ اتفاقی افتاده؟ اما روز دیگر رفته بود. آرمانوش رنگ پریده، هراسان و دست پاچه، همانطور که گوشیش را در دست می فشرد به آسیا نگاه کرد. مادرم به جای اینکه بپرسد چرا زودتر زنگ نزدم، از من خواست که بعد زنگ بزنم. اصلاً با او جور در نمی آید. شبیه رفتارهای او نیست. آسیا روی تخت سر خورد و دستش را از زیر پتو به سمت او دراز کرد. حالا اینقدر دلواپس نباش. شاید الان پشت رول باشد یا چیزی شبیه این. اما آرمانوش سر تکان داد و سایه‌ای از نگرانی روی چهرهش افتاد. یک اتفاقی افتاده. حتما اتفاقی افتاده. روز با چشمهای ورم کرده از گریه و دماغ به شدت سرخ شده، وقتی که دوباره اشکش به راه افتاد، یک برگ از دستمال آشپزخانه جدا کرد. او همیشه از همان مغازه، همان مارک دستمال کاغذی را می خرید. اشپارکله، محکم و با قدرت جذب بالا. تولیدات این شرکت با نوشته‌های مختلفی عرضه می شد و مدل مورد علاقه روز اسمش بود هدف من. روی کاغذ می شد عکس‌هایی از انسان، ماهی و کشتی دید. همه با رنگ‌های آبی و سبز کم رنگ و در میانشان این جملات به چشم می خورد:
جهت باد را نمیتوانم عوض کنم، اما میتوانم بادبانم را چنان بنشانم که در هر صورت به هدف برسم. روز این شعار را دوست داشت. از آن گذشته متن آبیش با رنگ کاشی آشپزخانه همخوانی داشت. همان قسمت از خانه که او به آن افتخار می‌کرد. با تمام اشتیاق اولیه برای خرید خانه، روز خیلی سریع به تغییر دادن آشپزخانه پرداخت. قفسه‌های متحرک اضافه کرد. با اینکه نه او و نه شوهرش هیچ کدام اهل نوشیدن شراب نبودند، یک قفسه شراب که برای 36 شیشه جا داشت تعبیه کرد. در همه گوشه‌ها 4 پایه‌های گردان چوب افرا گذاشت. حالا که احساس کرد اضطرابش در حال افزایش است، خود را روی یکی از این 4 پایه‌ها انداخت و همانطور که رو به مصطفی داشت ناله می‌کرد گفت: خدای من، ما 15 دقیقه وقت داریم. چه باید به او بگوییم؟ فقط 15 دقیقه وقت داریم که تصمیم بگیریم. مصطفی گفت: روز عزیزم، اول آرام شو. و از روی صندلی بلند شد. از این 4 پایه‌ها خوشش نمی آمد. به همین دلیل 2 صندلی محکم چوب کاج از اتاق نشیمن آورده بود. هر دو برای خودش. به سمت همسرش رفت و دست او را به این امید به دست گرفت تا شاید کمی از نگرانیش کم شود. باید آرام شوی، میفهمی؟ باید در کمال آرامش از او بپرسی که کجاست. این اولین سوالی است که باید مطرح کنی، باشد؟ روز جواب داد: و اگر جوابم را نداد چه؟ حتما میدهد. تو دوستانه بپرس و او هم دوستانه پاسخ خواهد داد. مصطفی به آرامی حرف میزد. اما دعوایش نکن. آرامشت را حفظ کن. بیا اول کمی آب بنوش. روز با دستهای لرزان لیوان را گرفت. یعنی امکان دارد؟ دختر کوچولی من دارد دروغ میگوید. چقدر احمق بودم که به او اعتماد کردم. تمام مدت فکر میکردم که در سانفرانسیسکو و پیش مادر بزرگش هست. حالا معلوم شد که دروغ گفته. حالا هم که مادر بزرگش. وای خدای من، چطور به او بگویم؟ یک روز قبل وقتی که داشت پنکیک درست میکرد و مصطفی پشت میز آشپزخانه نشسته بود و آریزونا دیلی استار میخواند، تلفن زنگ زد. روز ملاقه به دست گوشی را برداشت. تلفن از سانفرانسیسکو بود. آن سوی خط شوهر سابقش بارسام چکمکچیان بود. چند سال از آخرین باری که با هم حرف زده بودند میگذشت. پس از جدایی فقط به خاطر بچه ناچار بودند با هم حرف بزنند. ولی از زمانی که آرمانوش دیگر بچه به حساب نمی آمد، زمان گفتگویشان کوتاه و کوتاه‌تر و بعد از مدتی کاملاً قطع شد. از این وصلت کوتاه مدت 2 چیز به جا ماند: نفرت 2 جانبه و یک دختر. بارسام با صدایی نرم ولی خسته گفت: عذر می‌خواهم که مزاحمت شدم. اتفاقی افتاده. باید با دخترم حرف بزنم. روز به تندی حرف او را تصحیح کرد: دخترمان. و همینطور که حرف از دهانش درآمد، از تلخی کلامش متاسف شد. روز، من خبر بدی برای آرمانوش دارم. صدایش می‌کنی؟ گوشیش را جواب نمی‌دهد. صبر کن ببینم. صبر کن، مگر آنجا نیست؟ منظورت چیست؟ لب‌های روز از ترس می‌لرزیدند. در سانفرانسیسکو پیش شما نیست؟ بارسام از خودش پرسید که زنش دارد با او بازی می‌کند. سعی کرد عصبانیت نشان ندهد. نه روز، تصمیم گرفت به آریزونا برگردد. ترم بهاره را آنجا می‌گذراند. آه خدای من، اینجا که نیست. پس بچم کجاست؟ او کجاست؟ روز حق می کرد و دچار حمله عصبی شد که گمان می کرد مدتها پیش پشت سر گذاشته. روز، خواهش می کنم آرام باش.
من نمیدانم که او کجاست، اما شک ندارم که دلیلی برای کارش دارد. من به او اعتماد 100% دارم. اشتباهی از او سر نمیزند. آخرین بار چه وقت با او حرف زدی؟ دیروز. او هر روز زنگ میزند از سان فرانسیسکو. بارسام مکث کرد. به روز نگفت که آرمانوش به او هم زنگ میزند از آریزونا. این خوب است. معنایش این است که حال او خوب است. ما باید به او اعتماد کنیم. او دختری باهوش و مورد اطمینان است. خودت که بهتر میدانی. اگر به تو زنگ زد، به او بگو با من تماس بگیرد. بگو که موضوع مهمی است. فهمیدی روز؟ این کار را میکنی؟ آه خدای من! آه خدای من! حقحق روز بلند و بلندتر میشد. اما یک دفعه سؤالی به ذهنش رسید. بارسام، تو گفتی که خبر بدی داری. چه اتفاقی افتاده؟ سکوتی سنگین برقرار شد. مامان نتوانست جمله‌اش را تمام کند. فقط به آرمانوش بگو که مادر بزرگ شوشان در خواب از دنیا رفت. امروز صبح از خواب بر نخاست. تا به حال هیچ 15 دقیقه اینقدر طول نکشیده بود. زیر نگاه نگران آسیا، آرمانوش از این سوی اتاق به آن سو می رفت. بالاخره زمان زنگ زدن مجدد به مادر رسید. این بار روز فوری گوشی را برداشت. آمی، من فقط یه سوال از تو دارم و تو باید حقیقت را بگویی. به من قول بده که راست میگویی. آرمانوش احساس کرد که موجی از اضطراب در معده‌اش میپیچد. روز بریده و با خسخس گفت: کجایی؟ تو به ما دروغ گفتی. نه در سان فرانسیسکو هستی و نه در آریزونا. کجایی؟ آمی، کجایی؟ آرمانوش با تردید گفت: در استانبول هستم مامان. چه گفتی؟ همه چیز را برایت توضیح خواهم داد، اما خواهش میکنم آرام باش. چشمان روز از خشم برق زد. چقدر از این که همه از او میخواستند آرام باشد متنفر بود. مامان، خیلی متاسفم که اینطور موجب نگرانی تو شدم. واقعا معذرت میخواهم، اما باور کن هیچ موردی برای نگرانی وجود ندارد. روز دستش را گذاشت روی گوشی و رو به شوهرش گفت: بچه هم در استانبول است. طوری گفت که انگار شوهرش هم در این کار خیلی بیگناه نیست و بعد توی گوشی نعره زد: آنجا رفته چه غلطی بکنی؟ اینجا در خانه مادر شوهر تو زندگی می کنم. یک خانواده فوق‌العاده هستند مامان. این بار کاملا بهت زده به سمت مصطفی برگشت و با لحنی سرزنش‌بار گفت: در خانه فک و فامیل توست. و پیش از آن که مصطفی کازانچی نگران که رنگش مثل گچ سفید شده بود بتواند چیزی بگوید ادامه داد: ما میاییم آنجا. از جایت تکان نخور. ما میاییم. فقط دیگر گوشیت را خاموش نکن. و ارتباط را قطع کرد. داری چه میگویی؟ مصطفی دست زنش را بیش از آن چه تصمیم داشت فشرد. من هیچ جایی نمیایم. چرا میایی؟ ما میرویم. تنها دخترم در استانبول است. طوری گفت انگار آرمانوش را گروگان گرفته باشند. الان نمیتوانم کارم را ول کنم. میتوانی چند روز مرخصی بگیری و اگر این کار را نکنی من به تنهایی میروم. روز یا کسی که فقط شبیه روز بود نعره زد: ما به آنجا پرواز میکنیم تا ببینم حالش خوب است یا نه و بعد او را با خودمان برمیگردانیم. نصف شب وقتی که خانواده کازانچی در خواب بودند تلفن زنگ زد. پتیت ما زیر لب گفت: انشالله که اتفاق بدی نیفتاده باشد. تسبیح در دست داشت و خطی از نگرانی به چهره. به سمت لیوانی که دندان مصنوعیش در آن بود دست دراز کرد و همانطور که دعا می‌خواند جرعه‌ای از آن نوشید.
تنها آب می توانست ترس را پس بزند. خاله فریده که هنوز بیدار بود به سمت تلفن رفت. از میان همه افراد خانواده او بیش از همه به تلفن کردن علاقه‌مند بود و مفصل‌تر از همه هم حرف می‌زد. الو؟ هی فریده، تو هستی؟ در آن سوی خط صدایی مردانه بود که بدون انتظار برای جواب ادامه داد: منم، از آمریکا، مصطفی. فریده با شادی و هیجان زده از شنیدن صدای برادر خندید. چرا بیشتر برای من زنگ نمیزنی؟ حالت چطور است؟ کی میایی پیشمان؟ عزیزم، خواهش میکنم 1 دقیقه گوش کن. آرمانوش آنجاست؟ بله معلوم است. تو خودت او را فرستادی. ما خیلی دوستش داریم. چهره خاله فریده برق میزد. چرا تو همراهش نیامدی؟ تو و همسرت؟ مصطفی از جایش تکان نخورد. با ناراحتی چینی به پیشانی انداخت. جلوی پنجره آریزونای همیشه ساکت و همیشه مورد اعتماد کران تا کران به چشم می‌خورد. به تدریج ارزش این کویر را دریافته بود که بیکران بودنش بیم در معرض دید بودن را التیام می‌بخشید و سکوتش وحشت از مرگ را پس می‌زد. در لحظات این چنین طوری سر و پا در خاطر غرق می‌شد که یادش می‌آمد چه سرنوشتی در انتظار مردان خانواده است و احساس می‌کرد در 2 قدمی خودکشی است. پیش از آن که مرگ به سراغش بیاید خودش به سراغ او برود. او 2 زندگی کاملا متفاوت را تجربه کرد. مصطفی و مستافر. گاهی فکر می‌کرد برای پر کردن دره‌ای که در میان این 2 زندگی بود هیچ چاره‌ای نیست جز خاموش کردن هر دویشان در یک زمان. از این فکر پرهیز می‌کرد. صدایی که شبیه یک آه بود. شاید او بود و شاید هم کویر. گمان کنم همین کار را هم بکنیم. برای چند روز میاییم که هم آمی را بیاوریم هم شما را ببینیم. ما میاییم. به نظر می رسید که این کلمات خیلی راحت از دهانش بیرون می آیند. انگار زمان نه مجموعه است از گسست‌ها بلکه با وجود تمام ترک‌ها خطی به هم پیوسته و انعطاف پذیر باشد. مصطفی به دیدارشان می آید. انگار نه انگار که تقریباً 20 سال است سری به خانه نزده. اسمگذاری فصلاش خیلی جالبه. پسته، بادام، انجیر خشک، آب. و حالا میریم برای این قسمت جدید و 15. با من همراه باشید. فصل 15. کشمش طلایی. خبر فوق‌العاده آمدن مصطفی با زن آمریکایی‌اش مجموعه‌ای از واکنش‌ها را در خانواده کازانچی به وجود آورد. اولینش به مواد پاک کننده مربوط می‌شد. حباب صابون و پودر لباسشویی. در عرض 2 روز خانه را از بالا تا پایین تمیز کردند. پنجره‌ها پاک شد. قفسه ها را سابیدند، پرده ها را شستند و اتو کشیدند و همه کاشی های 3 طبقه را برق انداختند. خاله جوریه رفت سراغ گلدان ها و همه برگ های رزماری، شمعدانی، مروارید عطری و گل استکانی را شست. حتی گل قهرکن را هم از یاد نبرد. در عوض خاله فریده با بیرون آوردن دستباف‌های گرانبهایش که برای جهازی کنار گذاشته بود همه را به حیرت انداخت. اما خبر بیش از همه بدون شک ننه کلثوم را هیجان زده کرد. اول که اصلا نمیتوانست باور کند تنها پسرش بعد از این همه سال برای دیدن آنها می آید و وقتی مطمئن شد به آشپزخانه رفت و در محاصره انواع و اقسام دیگ و تابه و بشقاب و ادویه و مواد اولیه شروع به پختن غذاهای مورد علاقه فرزند محبوبش کرد. حالا دیگر فضای آشپزخانه پر از عطر سمبوسه و شیرینی بود. 2 نوع قطاب حاضر و آماده شد. یکی پر شده با اسفناج و دیگری با پنیر گوسفندی.
سوپ عدس با شعله پایین روی گاز غل می‌زد. دنده کباب گوسفند داشت توی تابه جلز و ولز می‌کرد و مواد کوفته آماده بود تا بعد از رسیدن مهمانها برود توی فر. با اینکه تصمیم داشت تا غروب 1-2 جین غذای دیگر را هم آماده کند، اما بدون شک گل سرسبد همه غذاها در منوی ننه کلثوم دسر بود. عاشوره. در تمام مدت کودکی و جوانی مصطفی کازانچی عاشوره را بیش از هر دسر شیرینی دوست داشت و اگر فست فودهای وحشتناک آمریکایی عادات غذاییش را کاملا به هم نریخته باشد، حتما از دیدنش کیف می کند. ننه کلثوم امیدوار بود که او با دیدن کاسه های دسر در یخچال احساس کند که زندگی مثل همیشه است و او می تواند آن را از همان جا که 1 روز تمامش کرده بود دوباره از سر بگیرد. عاشوره سمبل تداوم و ثبات بود. معنای رسیدن روزهای خوش از پس طوفان را میداد که بدون شک از راه می رسیدند. حالا طوفان هر چقدر هم که خواست وحشتناک باشد. ننه مواد مورد نظر را از روز پیش خیسانده بود و حالا می توانست کار را شروع کند. او در کمد را گشود و 1 دیگ رویی بزرگ بیرون آورد. مواد مورد نیازش را برداشت. نصف فنجان نخود، 1 فنجان گندم پوست کنده، 1 فنجان برنج، 1/3 فنجان کشمش طلایی، 1/3 فنجان انجیر خشک، 1/3 فنجان برگه زردآلو، نصف فنجان خلال پوست پرتقال، نصف فنجان پسته خام، نصف فنجان چلقوزه، نصف فنجان فندق بوداده، 1.25 فنجان شکر، 1 قاشق چای خوری وانیل و 2 قاشق چای خوری گلاب. برای تزیین هم 2 قاشق چای خوری دارچین، نصف فنجان دانه انار، نصف فنجان بادام بوداده و خرد شده. بیشتر مواد باید از روز قبل در ظرف‌های جداگانه خیسانده می‌شدند. اجاق را خاموش کرد و بعد از آن گلاب را هم به آن اضافه کرد. در اتاق دختران آرمانوش از ساعات اولیه صبح ساکت و در فکر بود. حالش را نداشت که بیرون برود و یا به کاری بپردازد. آسیا هم با او در خانه ماند. با هم تخته بازی کردند و به جانیکش گوش دادند. باز هم جفت شیش. آدم خوشبخت. اما آرمانوش حتی 1 ذره شادی هم از خود نشان نداد. به جایش به مهره ها خیره شد. طوری که انگار امیدوار است با نیروی نگاهش آنها را به حرکت درآورد. حس وحشتناکی به من میگوید که اتفاق بدی افتاده. خیلی بد و مادرم آن را از من مخفی کرده است. آسیا که از کمبود نیکوتین داشت ته مدادش را می‌جوید گفت: بی خود نگران نباش. با مادرت که حرف زدی و صدایش رو به راه بود. به خاطر تو می‌خواهند بیایند استانبول. میآیند اینجا و تو را با خود میبرند. به زودی دوباره در خانه هستی. نگران نباش. اما با اینکه قصد آسیا آرام کردن آرمانوش بود، کلمات به شکل گلایه در آمدند. از اینکه آرمانوش به زودی خواهد رفت ناراحت بود. آرمانوش آه کشید. نمیدانم. صاف و ساده احساسی است که دست از سرم بر نمیدارد. مادرم اصلاً اهل مسافرت نیست. تا کنتاکی هم نمی رود. این که می خواهد به استانبول بیاید غیر قابل تصور است. اما این که دارد می آید هم از آن کارهاست. چون نمی تواند تصور کند که زندگی مرا تحت کنترل نداشته باشد. حاضر است به آن سوی دنیا سفر کند فقط به این دلیل که مرا زیر نظر بگیرد. آسیا همانطور که منتظر بازی بعدی آرمانوش بود پاهایش را جمع کرد و روی بندی مانیفیست نهیلیستی خود کار کرد. بند 10. اگر 1 دوست خوب پیدا کردی زیاد به او عادت نکن که فراموش کنی هر کدام از ما 1 وجود تنها هستیم و تنهایی ابدی دیر یا زود به هر دوستی تصادفی غلبه خواهد کرد.
هرچند آرمانوش نگران بود، اما حالش هیچ تأثیری بر قدرت بازی او نداشت. با جفت شیشی که آورده بود وارد زمین آسیا شد و با زدن 3 مهره به پیروزی بزرگی دست یافت. بند 11. حتی اگر دوست خوبی پیدا کردی و چنان به او عادت کردی که بند 10 را از یاد ببری، به این فکر کن که او میتواند در عرصه‌های دیگر زندگی کشیده محکمی به تو بزند. در صفحه تخت نرد هر کسی تنهاست، درست مثل تولد و مرگ. حالا که آسیا 3 مهره سوخته داشت و در خانه طرف مقابل فقط 2 جای خالی برای نشستن بود، آسیا باید یا جفت 3 می آورد و یا جفت 5. هر تاس دیگری او را محکوم به باخت می کرد. توفی امیدوارانه توی کف دستش کرد و از جن تخت نرد که همیشه آن را در ذهن یک هیولای سیاه و سفید با چشمانی از 2 تاس گردان وحشی می دید کمک خواست. 2 و 3 لعنتی! چون نمی توانست حرکتی بکند، دیگر دست روی هم گذاشت و غرغر کرد. آرمانوش بانگ زد: آخی بد شانس! آسیا مهره‌های سوخته را کنار گذاشت و در همان حال صدای فروشنده دورگرد را که داشت با تمام قوا نعره می‌زد شنید. کشمش! کشمش طلایی! برای بچه‌ها و مادر بزرگ‌های بیدندان! کشمش طلایی برای همه! وقتی به حرف آمد، سعی کرد صدایش از صدای فروشنده دورگرد بلندتر باشد. مادرت که حتما حالش خوب است. فکرش را بکن. وقتی که می‌خواهد از آریزونا به استانبول بیاید، پس حتما حالش خوب است. به احتمال زیاد حق با توست. آرمانوش سر تکان داد و دوباره تاس ریخت. باز هم جفت 6. آسیا اعتراض کرد. هی، فقط می‌خواهی جفت 6 بیاوری؟ مهره ها دستکاری شده؟ یا شاید تقلب می‌کنی دختر خانم؟ آرمانوش با خوشحالی گفت: حتما، البته اگر راهش را بلد بودم. اما درست در همان لحظه که می‌خواست چند تا از مهره‌هایش را جمع کند، رنگ پریده و نگران مکث کرد. با دست پاچگی گفت: چطور این موضوع را در نظر نگرفتم؟ قضیه مربوط به مادر نمی شود، بلکه به پدر ربط دارد. اگر اتفاقی برای پدر و یا خانوادهش بیفتد، مادر درست همینطور برخورد می کند. خدای من، چه بلایی سر پدرم آمده؟ حالا دیگر داری خیلی در حدس و گمان زیاده روی می کنی. آسیا سعی داشت که او را آرام کند. آخرین بار کی با پدرت حرف زدی؟ آرمانوش گفت: 2 روز پیش از آریزونا به او زنگ زدم. همه چیز مرتب بود. صبر کن ببینم، صبر کن. منظورت چیست که 2 روز پیش از آریزونا به او زنگ زدی؟ آرمانوش سرخ شد. دروغ گفتم. بعد شانه بالا انداخت، انگار از اینکه یک بار هم اوست که کار خطایی کرده احساس رضایت می کند. برای اینکه بتوانم به چنین سفری بیایم، مجبور شدم به تمام افراد خانواده‌ام دروغ بگویم. اگر به آنها می گفتم که می خواهم تک و تنها به استانبول بیایم، چنان نگرانم می شدند که نمی گذاشتند از خانه خارج شوم و تکان بخورم. به همین دلیل فکر کردم که اول به استانبول می آیم و بعد بهشان می گویم. پدرم فکر می کرد من در آریزونا نزد مادرم هستم و مادر هم فکر می کرد سان فرانسیسکو پیش پدرم. یعنی تا دیروز اینطور فکر می کردند. آسیا بهت زده به آرمانوش نگاه می کرد. شک و شبهه اولیه جایش را به احترام داد. شاید آرمانوش آن دختر مؤدب و خیلی نمونه هم نبود که آسیا فکر می کرد. شاید در جهان روشن او هم جایی برای تاریکی، پلیدی و انحراف از آنچه عادی به حساب می آمد وجود داشت.
این شناخت آسیا را به هیچ وجه تکان نداد، بلکه ارزش آرمانوش را در چشم او بیشتر هم کرد. تخته نرد را بست و گذاشت زیر بغل که به معنای قبول شکست بود، حرکتی که آرمانوش نمی شناخت. من که گمان نمی کنم جای نگرانی باشد، اما چرا صاف و ساده به پدرت زنگ نمی زنی؟ آرمانوش انگار فقط منتظر چنین حرفی باشد تا دست به کار شود. تلفن را برداشت. به دلیل تفاوت زمانی حالا در سانفرانسیسکو صبح زود بود. درست بعد از اولین صدای زنگ کسی گوشی را برداشت، اما مثل همیشه آن یک نفر نه مادر بزرگ شوشان بلکه پدر بود. عزیزم؟ بارسام چکمکچیان همین که صدای دخترش را شنید آهی از سر آسودگی کشید. ارتباطشان تحت تأثیر به هم خوردن چیزی نامعلوم قرار گرفت که به هر دو بعد مسافت را یادآوری می‌کرد. من می‌خواستم کمی دیرتر خودم به تو زنگ بزنم. مادرت خبر داد که در استانبول هستی. اما بعد از سکوتی کوتاه و معنیدار بارسام چکمکچیان از هر گونه اظهار نظری خودداری کرد و حتی سرزنش هم نکرد. من و مادرت خیلی نگران بودیم. روز و ناپدریت به استانبول میآیند دنبالت. فردا ظهر آنجا هستند. حالا دیگر آرمانوش بهت زده شد. چیزی این وسط اشکال داشت. خیلی هم اشکال داشت. اینکه پدر و مادر با هم حرف بزنند و اطلاعات رد و بدل کنند. این علامت مرگباری مثل آخرالزمان میتوانست باشد. پدر، اتفاقی افتاده؟ بارسام چکمکچیان سکوت کرد. بار خاطرات کودکی که یک باره بر سرش خراب شده بود بر شانه‌اش سنگینی کرد. وقتی که بچه بود هر سال مردی با شنل سیاه و یک کلاه تیز به محلهشان می آمد و با کشیش محلی خانه به خانه می رفتند. او راهبی از سرزمین قدیمی بود و به دنبال پسر بچه های باهوش می گشت تا با خود به ارمنستان ببرد که آموزش مذهبی ببینند و کشیش شوند. پدر، حالت خوب است؟ چه شده؟ بارسام در کودکی به شدت تحت تأثیر مذهب بود و بهترین شاگرد کلاس‌های یک شنبه کلیسا به شمار می رفت. به همین دلیل آن مرد با کلاه تیز سیاه غالباً به خانهشان می آمد و با شوشان درباره آینده پسر صحبت می کرد. یک روز که بارسام، مادرش و کشیش در آشپزخانه نشسته بودند و چای می نوشیدند، مرد گفت که اگر باید تصمیمی گرفته شود حالا وقتش است. بارسام چکمکچیان برق وحشت در چشمان مادرش را از یاد نخواهد برد. هر قدر هم که به مرد مقدس احترام می‌گذاشت، هر قدر هم که از تصور دیدن پسر در ردای کشیشی در آینده احساس رضایت می‌کرد، هر قدر هم که آرزو داشت تنها پسرش را در خدمت خدا ببیند، باز هم وحشتی ناخودآگاه داشت. انگار بخواهند پسرش را از او بگیرند. چنان تکان شدیدی خورد که چای داخل فنجان روی لباسش ریخت. راهب که سایه تاریک داستانی نهان را در گذشته حدس زد، فقط دوستانه سرتکان داد. دستش را فشرد و برایش دعا کرد. بعد هم خانه را ترک کرد و دیگر در این مورد حرفی به میان نیاورد. در آن روز بارسام چکمکچیان چیزی را احساس کرد که نه پیش از آن و نه بعداً هرگز با آن برخورد نکرد. یک تصور ناآشنا و برنده. فقط مادری که یک بار فرزندش را از دست داده باشد، در برابر خطر از دست دادن فرزندی دیگر اینطور عمیق وحشت زده می شود. به احتمال زیاد شوشان یک وقتی در زندگی پسری داشته و به ناچار از او جدا شده. حالا که عزادار مادر بود، دلش نمی آمد که به دختر بگوید. آرمانوش پافشاری کرد. پدر، چی شده؟ درست مثل مادرش،
پدر هم از خانواده‌ای که در سال 1915 از ترکیه رانده شده بود می آمد. سرکیس چکمکچیان و شوشان استانبولیان نقطه مشترکی داشتند که بچه‌هایشان فقط احساسش می‌کردند، اما هیچگاه قادر به درک آن نشدند. کلماتشان در لفافه‌ای از سکوت پیچیده شده بود. وقتی که به آمریکا رسیدند، زندگی دیگری را در جای دیگری جای گذاشته بودند و می‌دانستند که همه حرف‌ها گفتنی نیست. حالا هر قدر هم که بخواهی به حقیقت وفادار بمانی. بارسام به خاطر آورد که چطور پدر در حالی که دستهایش را مثل یک پرنده در حال پرواز گشوده بود، در یک دایره دور مادر می‌رقصید. در این جوشش و چرخش خاورمیانه‌ای، موزیک اول آرام بود و بعد مرتب تندتر می‌شد و بچه‌ها فقط با شیفتگی تماشایشان می‌کردند. موسیقی در زندگی او نقش جدی داشت. سالها در دسته موزیک ارمنی‌ها کلارینت می‌نواخت و با لباس سنتی شلوار گشاد مشکی و بلوز زرد می‌رقصید. به خاطر آورد که وقتی با این لباس از خانه بیرون می‌رفت، همه بچه‌های غیر ارمنی محله با تمسخر نگاهش می‌کردند. هر بار آرزو می‌کرد که بچه‌ها آنچه دیده بودند فراموش کنند و یا سر به سرش نگذارند و البته می‌دانست که آرزوی عبثی است. همانطور که از این فوق برنامه ارمنی به آن یکی می‌رفت، فقط یک چیز می‌خواست، نه بیشتر و نه کمتر. می‌خواست آمریکایی باشد و از شر پوست تیره ارمنیش خلاص شود. سالها بعد مادرش گاه و بیگاه او را سرزنش می‌کرد، چون وقتی پسر بچه بود از همسایه هلندی آمریکایی طبقه بالا پرسیده بود که از چه صابونی استفاده می‌کنند، چون او هم می‌خواهد مانند آنها سفید شود. حالا که با رفتن مادر خاطرات کودکی به سراغش آمده بود، احساس گناه می‌کرد که همان اندک ارمنی را هم که آموخته بود به سرعت از یاد برد. متاسف بود که چرا بیشتر از مادر نیاموخته و به دخترش یاد نداده است. آرمانوش با صدایی سرشار از وحشت پرسید: چرا چیزی نمیگویی پدر؟ اردوی جوانانی را که در دوران نوجوانیت میرفتی به خاطر میآوری؟ آرمانوش پاسخ داد: بله، معلوم است. آن وقتها از دست من عصبانی بودی که چرا دیگر تو را به آنجا نفرستادم. اما پدر، من خودم دیگر نخواستم بروم. یادت نیست؟ اولش خوب بود، اما بعد فکر کردم که دیگر برای این طور برنامه‌ها بزرگ شدم. به همین دلیل در سالهای بعد از تو خواستم که دیگر اسمم را ننویسی. بارسام با تردید گفت: درست است، اما من می توانستم به دنبال اردوی دیگری در میان اردوی جوانان ارمنی بگردم که مناسب سن تو باشد. آرمانوش که نزدیک بود بزند زیر گریه گفت: چرا حالا اینها را میپرسی بابا؟ جرأت نداشت برایش بگوید. اینطوری پای تلفن نه. دلش نمیخواست او در این حال که فرسنگ‌ها از خانه دور و تک و تنهاست خبر مرگ مادر بزرگ را بشنود. همانطور که سعی می‌کرد با چند جمله موضوع را عوض کند، صداهای پشت سر به گوش آرمانوش رسید. به نظر می‌رسید که جلسه‌ای در کار است. صدا می‌گفت که همه هستند، خویشاوندان، دوستان و همسایه‌ها زیر یک سقف. آرمانوش به خوبی می‌دانست که این اتفاق فقط 2 دلیل می‌تواند داشته باشد: ازدواج و یا مرگ. آرمانوش به آرامی پرسید: چی شده؟ مادر بزرگ شوشان کجاست؟ می‌خواهم با مادر بزرگ حرف بزنم. اینجا دیگر بارسام چکمکچیان به خود غلبه کرد و به او گفت:
غروب خاله زلیحا چنان با انرژی در اتاقش بالا و پایین می رفت که خودش هم نمی دانست این همه انرژی از کجا آمده است. به کسی در خانه نمی توانست اعتماد کند و بگوید که چقدر حالش بد است و هرچه بیشتر این احساس را مخفی می کرد حالش بدتر می شد. می خواست در آشپزخانه برای خودش یک دمنوش آرام بخش درست کند، اما از بوهای تند و تیزی که از آنجا به مشام می رسید حالش به هم خورد. دوباره به اتاق نشیمن برگشت تا تلویزیون نگاه کند، اما وقتی دو خواهرش را دید که داشتند مثل دیوانه ها همه جا را تمیز می کردند و در عین حال با هیجان در مورد فردا حرف می زدند، تصمیم گرفت از خیرش بگذرد. دوباره در اتاقش سیگاری آتش زد و چیزی را که برای این طور مواقع زیر تشکش مخفی کرده بود بیرون آورد. یک شیشه ودکا. اول با عجله نوشید و بعد آرامتر تا 1/3 شیشه را نوشید. حالا بعد از 4 نخ سیگار و 6 جرعه ودکا دیگر نمی ترسید. یعنی دیگر چیزی احساس نمی کرد به غیر از گرسنگی. تنها چیزی که در این اتاق پیدا می شد یک بسته کشمش طلایی بود که همان غروب از فروشنده دورگردی به لاغری نی قلیان خریده بود که جلوی در خانه فریاد می کشید. وقتی که شیشه به نیمه رسید و فقط یک مشت کشمش باقی ماند، تلفنش زنگ زد. آرام بود. نمیخواهم امشب در آن خانه تنها باشی. این اولین جمله‌ای بود که گفت. به همان اندازه هم فردا و پس فردا. در اصل دلم نمیخواهد که تا آخر عمر حتی 1 روز هم از من دور باشی. خاله زلیحا خندید. خواهش میکنم عزیزم، بیا و با من باش. آن خانه را ترک کن همین حالا. من برایت مسواک هم خریدم. حتی 1 حوله تمیز هم تهیه کردم. آرام سعی کرد که موضوع را به شوخی بکشاند، اما در میانه راه رها کرد. بیا پیش من تا او برود. زلیحا گفت چطور غیبت ناگهانیم را برای خانواده عزیزم توضیح بدهم؟ آرام پافشاری کرد. تو لازم نیست چیزی را توضیح بدهی. بالاخره باید این خارج زدن تو از متن خانواده سنتی یک فایده‌ای داشته باشد. تو هر کاری هم که بکنی آنها شوکه نمی شوند. من شک ندارم. بیا پیش من. خواهش می کنم. و آن وقت به آسیا چه بگویم؟ هیچ. تو نباید به کسی چیزی بگویی. خودت که می دانی. خاله زلیحا در حالی که به گوشی چسبیده بود خود را مانند جنین جمع کرد. چشمها را بست آماده برای خواب، اما انرژیش را جمع کرد تا بپرسد کی تمام می شود آرام؟ این زوال اجباری حافظه، این فراموشی ابدی، هیچ نگفتن، هیچ چیز را به خاطر نیاوردن، لو ندادن، نه به دیگران و نه به خودت حتی. یعنی یک وقتی تمام می شود؟ آرام تلاش کرد که آرامش کند. در این مورد فکر نکن. به خودت کمی استراحت بده. خیلی به خودت سخت می گیری عزیزم. همین که از خواب بیدار شدی پاشو بیا اینجا. آه عزیزم، فقط اگر می توانستم. خاله زلیحا چهره داغان و خسته‌اش را برگرداند. انگار او می تواند از میان تلفن ببیند. انتظار دارند که من فردا به فرودگاه بروم و آنها را بیاورم. در این خانواده من تنها کسی هستم که رانندگی بلدم. یادت رفته؟ همین که گوشی را گذاشت به خوابی عمیق فرو رفت و به خاطر نیاورد که چطور گوشی را خاموش کرد. شیشه ودکا را کنار گذاشت، سیگار را در جاسیگاری خاموش کرد و رفت زیر پتوها که وقتی فردا صبح با سردردی شدید از خواب برخاست دید یکیشان کم است.
در استانبول هوا سرد است. باید لباسهای گرم بردارم؟ روز بود که این سوالات را پرسید، با اینکه 3 دلیل اصلی برای بی‌معنا بودنشان وجود داشت. اول این که یک بار پرسیده بود. دوم این که چمدانها در کل بسته شده بود و سوم این که آنها در راه فرودگاه توسان بودند و برای چنین سؤالی دیگر دیر شده بود. اما مصطفی کازانچی با اینکه می توانست این 3 دلیل را برای زنش بشمارد، فقط سر تکان داد و نگاهش را به جاده دوخت. روز پرواز، روز و مصطفی سر ساعت 4 بعد از ظهر از خانه بیرون آمدند و به سمت فرودگاه رفتند. 2 پرواز در پیش داشتند، یکی کوتاه و دیگری تقریباً طولانی. اول باید از توسان به سان فرانسیسکو پرواز می کردند و از آنجا به استانبول. اولین باری بود که روز به کشوری پرواز می کرد که زبان اصلی مردمش انگلیسی نبود و صبحانه پنکیک آغشته به شیر افرا نمی خوردند و به همین دلیل هیجان زده و نگران بود. راستش او هیچ وقت از آن آدمهای اهل سیر و سفر و اکتشاف نبود. او و مصطفی فقط به این دلیل پاسپورت داشتند که به شهر رویاییشان بانکوک سفر کنند که آن هم تا به حال میسر نشده بود. یک مجموعه شامل 6 CD هم درباره اروپا دیده بود که اسمش اروپا را بشناسیم بود. از آنجا بود که کمی با ترکیه آشنا شده بود. اطلاعات این CD خیلی بیشتر از آنچه بود که مصطفی در طی زندگی زناشوییشان به او داده بود. اما به این دلیل که هر 6 CD را با هم دیده و تصادفاً سفر به ترکیه آخرین بخش، یعنی بعد از دیدن گزارش سفر به جزایر انگلستان، فرانسه، اسپانیا، پرتغال، آلمان، اتریش، سوئیس، ایتالیا، یونان و اسرائیل بود، حالا روز خیلی هم اطمینان نداشت که آنچه در ذهن دارد واقعاً مربوط به ترکیه می شود یا نه. این مجموعه اروپا را بشناسیم چیز به درد بخوری بود، مخصوصاً برای خانواده‌های آمریکایی که نه وقت و نه پول سفر به اروپا را داشتند. اما تهیه کنندگان این مجموعه باید به تماشاگران توصیه می کردند که همه CD ها را با هم نبینند و هر بار فقط به یک کشور سفر کنند. در فرودگاه بین المللی توسان به همه فروشگاه هایی که در اصل دکه هایی برای خرید یادگاری بودند سر زد. با اینکه فرودگاه عنوان دهن پرکن بین المللی را یدک می کشید، پروازهای خارجی به طور عمده به مقصد مکزیکو بود که فقط 1 ساعت با آنجا فاصله داشت. خیلی بیرنگ و بو و فقیرانه بود و آدم را به یاد ایستگاه اتوبوس شهرهای کوچک می انداخت. حتی استارباکس هم اینجا شعبه‌ای نداشت. با این همه روز موفق شد که در همان دکه ها برای خانواده مصطفی به اندازه کافی سوغات بخرد، با اینکه سفر کاملا بدون برنامه قبلی و هلهلکی پیش آمده بود و روز نگران حال دخترش بود و از همه بدتر نمیدانست چطور خبر مرگ مادر بزرگ را به او بدهد. هرچه ساعت حرکت نزدیکتر میشد، تب و تاب یک مسافر را پیدا می کرد. به این امید که برای همه اعضای خانواده مصطفی که همه یک دست زن بودند هدایای مناسبی پیدا کند، به قفسه ها سر زد. البته چیزهای زیادی برای انتخاب وجود نداشت. دفترچه یادداشت با طرح کاکتوس، جاسویچی با طرح کاکتوس، آهنربا برای یخچال با طرح کاکتوس، استکان تکیلا با طرح کاکتوس، یک مشت خرد و ریز که اگر طرح کاکتوس بر خود نداشتند، کایوت و سوسمار داشتند. بالاخره روز برای هر کدام از افراد خانواده سوغاتی خرید و چون می‌خواست عدالت را رعایت کند، همه را هم مثل هم انتخاب کرد. یک مداد به شکل کاکتوس که رویش نوشته شده بود I love Arizona، یک تیشرت سفید با نقشه آریزونا، یک تقویم با عکس‌هایی از گراند کانیون،
یک فنجان عظیم که رویش نوشته بود But it's a dry heat و یک آهنربا برای یخچال که رویش یک بچه کاکتوس واقعی بود. در کنارش 2 شلوارک گلگلی از همانها که خودش به پا داشت خرید برای اینکه شاید در استانبول کسی دوست داشته باشد آن را امتحان کند. چون روز دختری از کنتاکی 20 سالی میشد که در توسان زندگی میکرد، میشد آریزونایی بودنش را از دور دید. این فقط به لباسهای راحتی تیشرت سبک و شلوارک یا عینک آفتابی که انگار روی دماغش چسبیده بود خلاصه نمیشد. نه، تمام حرکاتش نشان میداد که آریزونایی است. روز 40 و چند ساله بود، اما رفتار سرزنده یک منشی دادگاه را داشت که در طی زندگی فرصت کمی برای پوشیدن لباسهای شاد داشته و حالا می‌خواهد جبران کند. می‌شود گفت در زندگی روز چندین کار وجود داشت که از انجام ندادنشان به شدت متاسف بود. یکی از آنها نداشتن بچه بیشتر بود. مصطفی علاقه چندانی به داشتن بچه نداشت و برای مدتی روز هم بدون آنکه بداند بعدها چقدر از این بابت متاسف خواهد شد پذیرفته بود. شاید هم یکی از خاصیت‌های شغلش بود. وقتی از صبح تا شب دور و برش را بچه‌های کلاس 4 گرفته بودند، نمی‌توانست جای خالی بچه خودش را ببیند. از این گذشته او و مصطفی زندگی زناشویی خوبی داشتند، هرچند زندگیشان بیشتر بر پایه عادات مشترکی قرار داشت که در طی سالها به وجود آمده بود و نه بر اساس عشق و احساسات شدید، اما از هزاران زندگی مشترک دیگری که عشق عمیق را ضروری می‌دیدند خیلی بهتر بود. اوایل با مصطفی بیرون می‌رفت تا انتقامش را از خانواده چکمکچیان بگیرد، ولی هرچه بیشتر او را شناخت، علاقه و محبتش هم به او بیشتر شد. هرچند گاهی هوس عاشق شدن باعث می‌شد که روز گاه و بیگاه دلش برای زندگی با مردی دیگر تنگ شود، اما در مجموع راضی بود. سس را بگذار همینجا باشد. این را مصطفی وقتی گفت که دید روز دارد یک سس تند مکزیکی را در یک شیشه به شکل کاکتوس می‌خرد. باور کن روز، در استانبول به این احتیاج پیدا نخواهی کرد. واقعاً یعنی غذاهای ترکی تند است؟ مصطفی به این سوال هم مثل بسیاری از سوالهای ناراحت کننده مشابه مردد پاسخ داد. بعد از این همه سال زندگی در غربت، رابطه با فرهنگ ترکی تکه تکه پاک شد. درست مثل یک چرم نوشت زیر باد و باران رنگ باخت. استانبول برای او بی آنکه خود بداند تبدیل به شهر ارواح شده بود که فقط به خاطر ظاهر شدن گاه و بیگاه در رویاهایش واقعیت پیدا می کرد. هر قدر هم که محلات و اشخاص و فرهنگ این شهر را دوست داشت، از وقتی جای پایش در ایالات متحده سفت شده بود، همه چیزهایی که با استانبول مربوط می شد کم کم آب رفته بود. اما عزیمت از محل تولد یک چیز بود و جدایی از گوشت و خونش چیز دیگر. برای مصطفی کازانچی زیاد هم مهم نبود که برای همیشه در آمریکا بماند. انگار اصلاً وطنی ندارد که بتواند به آن باز گردد و یا نگاهش بدون هیچ خاطره‌ای در زندگی فقط به جلو باشد. اما تصور تبدیل شدن به یک غریبه بدون خانواده و پیشینه، انسانی بدون کودکی، او را نگران می کرد. در همه این سالها گاهی پیش می آمد که برای دیدار با خانواده و روبرو شدن با انسانی که یک زمانی بود تلاشش را بکند. اما همیشه به این نتیجه رسید که کار ساده‌ای نیست و با گذشت زمان سخت‌تر هم شد. چون همیشه گذشته‌اش را در جای دوری می‌دید، بالاخره ارتباطش را به کلی با آن قطع کرد. اینطور بهتر بود، هم برای او و هم برای کسانی که زمانی بسیار اذیتشان کرده بود. الان آمریکا وطن او بود.
هرچند اگر با خودش صادق بود باید اعتراف می‌کرد بیش از آریزونا یا هر جای دیگری در دنیا آینده این خانه که در پشتیش رو به گذشته مهر شده است وطنش به حساب می‌آمد. در هواپیما مصطفی به شکل مشهودی ساکت و غرق در خیالات خود بود. وقتی که بلند شدند او کاملا بی حرکت نشسته بود و وقتی به ارتفاع پرواز هم رسیدند تغییری در حالت او ایجاد نشد. از این سفر اجباری که تازه شروع شده بود خسته و کلافه بود. برعکس روز کاملا هیجان زده به نظر می رسید. پشت سر هم قهوه مزخرف هواپیما را می نوشید و نان پرتزل بیجانی را که برایش آوردند تا ته می خورد. مجله هواپیما را ورق زد. فیلم در مرز دیوانگی با بازی بریجیت جونز را با اینکه قبلا هم دیده بود تماشا کرد و با خانم مسن همسفر از هر دری سخن گفت. آن خانم به سان فرانسیسکو می رفت تا دختر بزرگ و نوه هنوز به دنیا نیامده‌اش را ببیند و وقتی او به خواب رفت سعی کرد پاسخ 4 جوابی‌های تاریخی را که روی نمایشگر هواپیما می آمد بدهد. کدام کشور در جنگ جهانی دوم بیشترین قربانی را داشت؟ 1 ژاپن، 2 بریتانیای کبیر، 3 فرانسه، 4 شوروی. سوال بعدی این بود: چهره اصلی در کتاب 1984 جورج اورول چه نام داشت؟ 1 وینستون اسمیت، 2 آکایا آکایوویچ، 3 سر فرانسیس دراکه، 4 گریگور ساما. در رابطه با سوال اول روز با اطمینان کامل گزینه دوم را انتخاب کرد. در رابطه با سوال دوم کوچکترین اطلاعی نداشت و همینطوری گزینه 1 را زد. با تعجب دید که اولین پاسخش نادرست و دومی درست بوده است. آمی دوست داشتنی اگر کنارش بود حتما هر دو را درست جواب میداد. تصادفی هم نه. فکر دخترش قلبش را لرزاند. با تمام اختلافات و درگیری‌ها، با این که مادر موفقی نبود، اما همچنان اطمینان داشت که رابطه خیلی خوبی با آمی دارد. همانطور که اطمینان داشت بریتانیای کبیر بیشترین قربانی را در جریان جنگ جهانی دوم داده است. جوابی که غلط بود. بعد به سان فرانسیسکو رسیدند. به محض رسیدن به محوطه فرودگاه دوباره تب خرید روز بالا گرفت. شیرینی و شکلات برای سفر. از میزان ناچیز خوردنی که در پرواز اول داده بودند راضی نبود و این بار خودش دست به کار شد. هرچه مصطفی سعی کرد برای او توضیح بدهد که خطوط هوایی ترکیه برعکس پروازهای داخلی انواع و اقسام خوردنی‌های خوشمزه را به مسافران می‌دهند، باز هم روز تصمیم گرفت پیش از شروع سفر 12 ساعته به اندازه کافی مجهز باشد. روز 1 پاکت فندق بوداده، بیسکویت پنیری، بیسکویت با شکلات رنده شده، 2 پاکت چیپس با طعم باربیکیو، چند تا شیرینی مستطیلی غلات عسلی و بادامی و 1 دانه آدامس خرید. از دورانی که رژیم کم نشاسته باید کمکش می‌کرد تا احساس کند بالاخره چیزی را در کنترل دارد، مدت‌ها می‌گذشت. مربوط به آن وقت‌ها می‌شد. به آن وقت‌ها که آنقدر جوان بود و می‌خواست تا پای جان به خانواده چکمکچیان ثابت کند کسی که فقط برایشان یک غریبه است و هیچ وقت حاضر نبودند او را از خودشان بدانند، در حقیقت انسان بسیار مهربان و قابل تحسینی است. حالا 20 سال بعد فقط می‌توانست به زن جوان و کینه‌توزی که یک وقتی بود لبخند بزند. با اینکه تلخیش در برابر مرد اول و خانواده او هیچ وقت از ذهنش پاک نشد، اما در طول زمان آموخت که اشکالات و کمبودهایش را، حتی باسن پهن و شکم برآمده‌اش را همانطور که هست بپذیرد.
او آنقدر رژیم‌های مختلف را امتحان کرد که حالا اصلاً یادش نمی آمد که چه وقت همه این کارها را کنار گذاشته بود. زمانش زیاد هم اهمیتی نداشت. مهم این بود که موفق شد از شر نیاز به از دست دادن چربی‌های اضافی خلاص شود. هرچند این چربی‌ها سر جای خود ماندند. مصطفی او را همانطور که بود دوست داشت و هیچ وقت از قیافش و اندامش ایراد نمی گرفت. وقتی که بلندگو اعلام کرد باید به سمت هواپیما بروند، در صف همبرگر فروشی وندی ایستاده بودند تا 2 عدد بیگ بیگن کلاسیک کمبو با سیب زمینی تنوری و سس تره و خامه ترش بخرند. شاید غذای خطوط هوایی ترکیه غیر قابل خوردن باشد. درست در لحظه آخر غذایشان حاضر شد و با عجله به سمت گیت پرواز رفتند و یک بار دیگر کنترل امنیتی شدند که در پروازهای خارجی به خصوص به مقصد خاورمیانه انجام می شد. روز با نگرانی به مأمور مؤدب ولی کج‌خلقی که داشت همه سوغاتی‌های خریداری شده در توسان را زیر و رو می کرد چشم دوخته بود. مأمور یکی از مدادهای کاکتوسی را در آورد و آن را طوری تکان داد که انگار دارد روز را برای اشتباهی که همین حالا از او سر خواهد زد تهدید می کند. اما وقتی که به هواپیما رسیدند، روز به سرعت خیالش راحت شد و از همه جزئیات این تجربه لذت برد. جعبه شیک و کوچک همراه بالش، پتو و عینک خواب، سرویس نوشیدنی مداوم که فقط برای دادن یک ساندویچ کوچک بوقلمون به عنوان خوشامدگویی قطع شد. به زودی شام هم رسید. برنج با مرغ تنوری و یک سالاد کوچک و سبزی‌های بخارپز. روی یک برگ کاغذ کنار غذا نوشته شده بود: در خوراکی‌ها گوشت خوک استفاده نشده است. روز ناخودآگاه بابت همبرگرهای وندی دچار عذاب وجدان شد. با خجالت به شوهرش گفت: در مورد غذا تو حق داشتی، خیلی خوشمزه است. و ظرف دسر را در دست چرخاند. حالا این چه هست؟ آشوره. مصطفی که با دیدن کشمش طلایی روی دسر حالش گرفته شده بود ادامه داد: دسر مورد علاقه من بود. شک ندارم که مادرم پس از شنیدن خبر آمدن ما یک دیگ بزرگ از آن برایم پخته است. مصطفی هر چه سعی می کرد این جزئیات را از یاد ببرد نمی توانست ردیف پیاله های شیشه‌ای را که توی یخچال در انتظار تقسیم شدن میان همسایه ها کنار هم چیده شده بودند را از یاد ببرد. برعکس دیگر دسرها، آشوره نه فقط برای خانواده بلکه برای دیگران هم پخته می شد. باید یک قابلمه بزرگ از آن پخته می شد و هر پیاله آن نشانه‌ای بود از ادامه زندگی، همبستگی و فراوانی. میزان علاقه مصطفی به این دسر وقتی در سن 7 سالگی سهم همسایه ها را خورد و لو رفت معلوم شد. او هنوز به خاطر دارد که سینی به دست در سکوت محله پشت عمارت به انتظار ایستاده بود. روی سینی 6 پیاله بود، هر کدام برای یکی از همسایگان. او اول کشمش‌های طلایی روی پیاله ها را خورد. فکر می کرد اگر فقط آنها را بخورد کسی نخواهد فهمید. اما بعد رفت سراغ دانه‌های انار و خلال بادام و تا به خود بیاید همه اش را خورده بود. 5 تا پیاله در یک وعده. کاسه های خالی را در باغچه پنهان کرد. پیش می آمد که همسایه ها کاسه ها را نگه دارند تا یک بار با چیزی که خودشان پختند باز هم معمولاً آشوره پر کنند و بازگردانند. به همین دلیل مدتها طول کشید تا خانواده از کار او خبردار شود. و مادر که از حرص او ظاهراً متأثر شده بود، به جای آن که تنبیهش کند در آینده برایش چند کاسه آشوره اضافی در یخچال نگه داشت. مهماندار که به سوی او خم شده بود به ترکی پرسید: آقای عزیز، نوشیدنی، چه می خواهید؟
چشمهایش فیروزه‌ای بود و جلیقه‌ای درست به همین رنگ که پشتش ابرهای کمرنگی چسبانده شده بود به تن داشت. مصطفی برای یک لحظه تردید کرد، نه به این دلیل که نمی‌دانست چه نوشیدنی می‌خواهد، بلکه به این دلیل که نمی‌دانست به چه زبانی پاسخ گوید. بعد از گذشت این همه سال با زبان انگلیسی خیلی راحت‌تر از ترکی کنار می‌آمد. از سوی دیگر حرف زدن به انگلیسی با یک ترک دیگر، اگر نگوییم متکبرانه، غیر طبیعی جلوه می‌کرد. تا به حال مصطفی کازانچی این مشکل خصوصی را در آمریکا با صرف نظر کردن از حرف زدن با ترک‌ها در حد توان حل نموده بود. در برخوردهای معمولی نظیر این فاصله‌ای که از مردمش داشت به شکل ناخوشایندی به چشم می‌خورد. نگاه گذرایی به اطراف انداخت، انگار به دنبال راه خروج باشد که در آن نزدیکی پیدا نکرد و بالاخره به ترکی پاسخ داد: آب گوجه لطفاً. آب گوجه نداریم. مهماندار با شادابی لبخندی تحویلش داد، انگار موضوع خنده‌داری باشد. او از آن کارکنان فعالی بود که هیچ وقت اطمینانشان را به دستگاهی که با آن کار می‌کنند از دست نمی‌دهند و همیشه در شرایطی هستند که می‌توانند با همان لبخند شاد جواب منفی بدهند. میگم با یک بلادی مری موافقید؟ کوکتل غلیظ سرخ رنگ را گرفت و تکیه داد. به پیشانیش چین افتاده و چشمهای فندقی رنگش تیره و تار بود. تازه آن وقت بود که فهمید در تمام مدت روز به او خیره شده و همه حرکاتش را با دقت و نگرانی زیر نظر دارد. با نگاهی تیره و تار پرسید: چی شده عزیزم؟ به نظر عصبی میای. مربوط به دیدارت با خانواده می شود؟ چون در مورد این سفر به اندازه کافی گفتگو کرده بودند، دیگر حرفی نمانده بود. روز می دانست که مصطفی علاقه چندانی به این سفر ندارد و فقط در مقابل درخواست پیگیرانه روز کوتاه آمده. هرچند ارزش این کار را می دانست، اما نمی توانست بگوید که بابت آن خیلی ممنون است. بعد از 19 سال زندگی زناشویی بالاخره یک زن باید بتواند خواهشی از مردش بکند. این فکر همانطور که دست شوهرش را گرفته بود و به نرمی می‌فشرد از سرش گذشت. مصطفی آمادگی چنین حرکتی را نداشت. همانطور که به زنش نزدیکتر شد، موجی از غم او را در بر گرفت. 2 موضوع اساسی را درباره عشق از او آموخته بود. اول این که عشق برعکس آنچه رمانتیک ها ادعا می کنند یک روند تدریجی است و نه یک شکفتگی ناگهانی. و دوم این که مصطفی قابلیت دادن و پذیرفتن عشق را دارد. در عرض این سالها او یاد گرفت که خودش را دوست داشته باشد، او را دوست داشته باشد و می شود گفت که یک طوری به آرامش رسیده بود. با این که روز گاهی به شدت مشکل ساز و سخت می شد، اما همیشه به خودش وفادار بود. قابل پیش بینی بود و به سادگی می شد حرکاتش را حدس زد. مثل یک نمودار انرژی سنج بود که مصطفی همه واکنش‌هایش را می شناخت. او از مرد انتظاری نداشت، از خودش هم همینطور، و در عین حال این خاصیت را داشت که می توانست خود را با محیط همساز کند. چون آلیاژی از جیوه بود که بدون درد سر با هر شرایطی کنار می آمد، خارج از زمان و ریشه های خانوادگی. آشنایی او با مرد کابوس خانوادگی را که بر دوش مصطفی سنگین می کرد بدل به عشق یک نواخت اما آرامش بخش کرد. شاید بهترین اتفاقی که می توانست در این زمینه رخ بدهد. روز در ازدواج اولش نتوانسته بود به خانواده بزرگ ارمنی عادت کند و شاید یک همسر ایدئال نبود، اما درست به همین دلیل برای مردی چون مصطفی که می‌خواست از شر خانواده بزرگ ترکی نجات پیدا بکند پناهگاه مناسبی بود. روز دوباره پرسید: همه چیز رو به راه هست؟
این بار کمی نگران بود. درست در همین لحظه مصطفی کازانچی احساس خفگی کرد. رنگش پرید. انگار به اندازه کافی هوا به او نمی رسد. اصلاً نباید در این هواپیما باشد. نباید به استانبول پرواز کند. روز باید تنها می رفت و دخترش را دوباره به خانه برمی گرداند. به خانه. چقدر آرزو داشت که حالا در آریزونا باشد. جایی که رود یک نواخت آشنایی با امواج محافظش روی همه چیز کشیده شده است. مصطفی گفت فکر کنم باید کمی راه بروم و لیوانش را به روز داد. از جا برخاست و سعی کرد حالتی را که داشت به سرعت تبدیل به حمله اضطراب میشد تحت کنترل بگیرد. خوب نیست که آدم ساعتها بی حرکت یک جا بنشیند. وقتی که در راهروی باریک عقب هواپیما راه می رفت به مسافرینی که بعضی ترک، بعضی آمریکایی و چند نفری هم از ملیت‌های دیگر بودند نگاه کرد. تجار، روزنامه‌نگاران، عکاسان، دیپلمات‌ها، سفرنامه‌نویس‌ها، دانشجویان، مادران با بچه‌های توی شکمشان، آدم‌های ناشناس که جایی را با هم قسمت کرده بودند و اگر بدشانسی می آوردند حتی سرنوشت را. بعضی ها غرق خواندن یک کتاب یا روزنامه بودند و باقی فیلمی را که نمایش داده میشد تماشا می کردند که چطور شاه آرتور دشمنانش را تکه پاره می کند. بعضی ها جدول حل می کردند. زنی که 10 ردیف پشت آنها نشسته بود و موهای خرمایی داشت با دقت نگاهش می کرد. مصطفی سر برگرداند. او هنوز مرد خوش‌تیپی بود. بیش از اندام قوی، خطوط چهره چشمگیر و موهای سیاه پرکلاغی، رفتار و حرکات ظریف و دقت در لباس پوشیدنش مورد توجه قرار می گرفت. با اینکه در طول سالها توجه خیلی از زنها را به خود جلب کرده بود، اما همیشه به روز وفادار بود. نکته جالب این که هر قدر از زنها دوری می کرد، جذابیتش برای آنها بیشتر می شد. وقتی که مصطفی از جلوی ردیف زن موخرمایی می گذشت، با ناراحتی دید که او دامنی بسیار کوتاه به تن دارد و طوری پاهایش را روی هم انداخته که آدم تحریک می شود نگاهی به لباس زیرش بیندازد. احساس اضطرابی که دیدن دامن کوتاه در او ایجاد می کرد حالش را به هم زد. خاطرات نامطبوع و مزاحمی که دلش می خواست یک بار برای همیشه از دستشان خلاص شود. تصویر خواهر کوچکش زلیها که از این دامنها دوست داشت و با قدمهای تند انگار بخواهد از شر سایه خودش خلاص شود روی سنگ فرش‌های استانبول راه می رفت. همانطور که به سمت جلو می رفت نگاهش را به سمت مقابل انداخت تا آنچه را که نباید می دید نبیند. حالا که دیگر به میان سالی رسیده بود از خود می پرسید که اصلاً علاقه‌ای به جنس زن دارد. البته غیر از روز. اما روز که زن به حساب نمی آمد. روز صاف و ساده روز بود. در مجموع او برای دختر روز ناپدری خوبی شد. با اینکه آرمانوش را به راستی دوست داشت، علاقه‌ای به داشتن فرزندی از خود نشان نداد. بچه نمی‌خواست. کسی نمی‌دانست که او در ته ذهنش خود را لایق داشتن فرزند نمی‌داند. مطمئن نبود که پدر خوبی می‌شود. داشت سر چه کسی کلاه می‌گذاشت. او پدر وحشتناکی می‌شد، حتی بدتر از پدر خودش. به یاد روزی افتاد که او و روز در راهروهای یک سوپرمارکت و به شکلی نه خیلی رمانتیک، همان وقتی که او در هر دست یک قوطی کنسرو نخود داشت، با هم آشنا شدند. در طی سالها بارها در مورد آن روز حرف زدند و از سر همه نکاتی که به ذهنشان رسید خندیدند. با این همه خاطرات متفاوتی داشتند. روز همیشه به یاد دست پاچگی و خجالتی بودن او می افتاد، در حالی که در ذهن مصطفی موهای درخشان بلند و بیباکی زن که او را در آغاز کار دست پاچه می کرد حک شده بود.
از آن وقت تا به حال دیگر هیچگاه روز دست پاچه‌اش نکرده بود. برعکس زندگی مشترک با روز او را در مسیر آرام رودی انداخته بود که می‌دانست هیچ وقت به جاهای عمیق نخواهد رسید. یک روز پایدار بدون اتفاقات غیرمنتظره. طولی نکشید که عاشقش شد. صبحها مصطفی روز را که در آشپزخانه مشغول بود تماشا می‌کرد. هر دو آشپزخانه را دوست داشتند، اما با دلایلی کاملا متفاوت. روز آنجا را دوست داشت چون با کمال میل آشپزی می‌کرد و برایش حکم یک وطن را داشت. مصطفی برعکس او را در میان اشیاء روزمره تماشا می‌کرد. دستمال آشپزخانه که رنگش با کاشی می‌خورد، قهوه جوشی که برای یک گردان کافی بود، لکه شکلات که روی قفسه داشت کم کم خشک می‌شد. بیش از همه با علاقه به دستانش که می‌بریدند، به هم می‌زدند و خرد می‌کردند نگاه می‌کرد. تماشایش هنگام درست کردن پنکیک لحظه‌ای تسلی بخش در زندگی بود. اوایل مادر و خواهر بزرگتر مرتب برایش نامه می‌نوشتند و از اوضاع و احوالش و اینکه کی به آنها سری خواهد زد می‌پرسیدند. سوالاتی می‌پرسیدند که او با زرنگی از زیرش در می‌رفت و مرتب برایش بسته می‌فرستادند. مادر بیش از دیگران. در طی این 20 سال او فقط یک بار مادرش را دید، نه در استانبول بلکه در آلمان. وقتی که برای شرکت در کنفرانس زمینشناسی و گوهرشناسی به فرانکفورت رفته بود، از مادر خواست که بیاید و همدیگر را ببینند. به این ترتیب مادر و پسر در آلمان با هم دیدار کردند، مثل پناهندگان سیاسی که نمی توانستند به ترکیه بروند و سالها همینطور همدیگر را می دیدند. در آن زمان مادر می‌خواست حتما او را ببیند و اصلاً نپرسید که چرا به استانبول نمی آید. عجیب است که چطور مردم اینقدر زود به شرایط غیر عادی عادت می کنند. مصطفی کازانچی به ته هواپیما که رسید، پشت دو مرد جلوی در دستشویی ایستاد. وقتی که به یاد شب قبل افتاد، آهی کشید. روز نمی‌دانست که او در طی 10 سال گذشته بعد از کار و در مسیر خانه همیشه در جایی از توسان توقف می‌کند تا سری به آرامگاه ال ترادیتو بزند. جایی کوچک و نه خیلی مشهور در مرکز شهر. تنها آرامگاهی در آمریکا که بنا به نوشته تابلوی سردرش به روح یک گناهکار تقدیم شده بود. روح یک واعظ سابق، کسی که طرد شده بود. حالا دیگر کسی جزئیات قضیه‌ای را که در میانه قرن 19 اتفاق افتاده بود نمی‌دانست. چه کسی گناهکار بود؟ چه گناهی کرده بود؟ و از همه مهمتر این که چطور به اینجا رسید که برای نامی آلوده به خطا و گناه آرامگاه بسازند. البته مهاجران مکزیکی بیشتر از دیگران خبر داشتند، ولی علاقه‌ای به در جریان قرار دادن بیگانگان از خود نشان نمی‌دادند. برای مصطفی کازانچی هم دانستن جزئیات تاریخی ماجرا اهمیتی نداشت. برایش همین کافی بود که ال ترادو آدم خوبی بود. در هر صورت بدتر از دیگران نبود و با اینکه در گذشته کارهای وحشتناکی انجام داد، از راه راست منحرف شد و آنقدر بد بود که نام گناهکار بر او بگذارند. بخشیده شد و حالا چیزی دارد که خیلی از آدمها از آن محرومند، یعنی یک آرامگاه. پس مصطفی دیروز غروب بعد از هجوم افکار تیره و تار به سراغ این آرامگاه رفت. توسان با اینکه شهر کوچکی بود، اما با احتساب اماکن مقدسش بزرگ به حساب می آمد. اگر مصطفی می خواست می توانست به مسجد برود، اما او در حقیقت آدم مذهبی نبود و هیچ وقت به آنجا نرفته بود. او به معبد یا کتاب مقدس نیازی نداشت. او به سراغ آرامگاه ال ترادو نمی رفت تا دعا بخواند. به آنجا می رفت چون تنها جایی بود که او برای مورد قبول قرار گرفتن
نباید آدم دیگری میشد. به آنجا میرفت چون جو این محیط ساده، تأثیرگذار و در عین حال اسرارآمیز را دوست داشت. مخلوطی از روح مکزیکی و سنت‌های آمریکایی. 1-2 جین شمع که آدم‌های متفاوتی روشن کرده بودند. کسانی که شاید خودشان هم گناهکار بودند. کاغذهای تا شده لابلای درز و شکاف دیوار که در آن بازدید کنندگان به گناهشان اعتراف کرده و در آنجا پنهان نموده بودند. همه چیز به حال و هوای کنونی او میخورد. آقای عزیز، حالتان خوب است؟ همان مهماندار چشم فیروزه‌ای بود. سر تکان داد و کوتاه و این بار به زبان انگلیسی پاسخ داد: بله ممنونم، حالم خوب است. فقط کمی مسافرت هوایی اذیتم می‌کند. در نور مخملی یک تیر چراغ برق که از پشت پنجره به اتاق نفوذ می‌کرد، خاله زلیحا خودش را توی تخت جمع کرده بود. در یک دست گوشی، شیشه ودکا تکیه داده به زانو و سیگار روشن هنوز میان انگشتان. خاله بانو پاورچین وارد اتاق شد. در جا محل سوختگی پتو را خاموش کرد و سیگار را توی جاسیگاری فشار داد. گوشی را برداشت و گذاشت روی قفسه. شیشه ودکا را زیر تخت پنهان کرد. بعد ملافه را روی خواهرش کشید و چراغ را خاموش کرد. پنجره را گشود. هوا تازه بود و طعم شور باد دریا را با خود داشت. همانطور که دود و بوی سوختگی از اتاق بیرون می رفت، خاله بانو به چهره رنگ پریده خواهر کوچکش نگاه می کرد که به نظر خسته تر از آنچه به سنش می خورد می آمد. در این نور گرفته زرد که از لابلای پرده به داخل می رسید، چهره زلیحا شروع به سرخ شدن کرد. انگار الکل و غصه چنان درخشانش کرده باشد. خاله بانو با نگاهی پر از همدردی نرم پیشانی خواهر را بوسید. بعد خیلی کوتاه نگاهی به چپ و راست به سمت 2 جن انداخت که از روی شانه با دقت هر حرکت او را زیر نظر داشتند. شازده زهرمار با لحنی که تهمزه بدخواهی در آن بود گفت: چه اتفاقی افتاده بانوی من؟ حتی سعی نمی کرد لذتش را از دیدن بیچارگی و غم سرورش مخفی کند. همیشه از دیدن ضعف قدرتمندان کیف می کرد. در چهره خاله بانو طرحی از یک اخم به چشم خورد. پاسخی نداد. سپس شازده زهرمار از روی شانه به تخت خاله زلیحا پرید و به نحو خطرناکی نزدیک او نشست. چشمهایش از فکری که همین حالا به سرش زده بود برق می‌زد. با حرکتی سریع طوری که نزدیک بود خاله زلیحا را از خواب بپراند، انتهای روکش تخت را کشید و پارچه را مثل یک روسری به سر کشید. حالا می‌خواهم یک چیزی بگویم. دستها را به کمر زد و صدایش را زنانه کرد و انگار دارد ادای کسی را در می آورد. گفت: در زندگی چیزهایی هست که... خاله بانو فوراً فهمید که دارد چه چیزی را تقلید می کند و احساس کرد که پشتش تیر می کشد. در زندگی چیزهای وحشتناکی هست که آدمهای خوب، آنها که خدا بهشان رحم کرده، کوچکترین اطلاعی از آنان ندارند و من به تو میگویم که هیچ اشکالی ندارد که آنها از این مسائل بیخبرند. همین هم ثابت می کند که چقدر آدمهای خوبی هستند. جز این بود که دیگر نمی شدند خوب. جز این است. اما اگر یک بار پایت به مین شرارت خورد، این دسته آن دسته آدمهایی نیستند که بتوانی روی کمکشان حساب کنی. خاله بانو با ترسی احترام‌آمیز به شازده زهرمار نگاه می‌کرد که شمد را از سر برداشت و دوباره برگشت سر جایش، آماده برای این که نقش دومین گوینده را بازی کند. به همین دلیل کشمش‌های طلایی را که خاله زلیحا زیاد آورده بود برداشت و با قدرت جادویی‌اش
در هوا به شکل دستبند و گردنبند درآورد و بعد هر دو را به دست و گردن کرد و خندید. خیلی راحت میشد حدس زد که میخواهد نقش چه کسی را بازی کند. فرم و شیوه آسیا را خیلی ساده میشد شناخت. شازده زهرمار که خیلی از ابتکار خودش حظ کرده بود ادامه داد: یعنی باورت می شود که من از یک جن بدزاد کمک بگیرم خاله جان؟ بعد شازده زهرمار دستبند و گردنبند را باز کرد و دوباره خودش را روی تخت زلیحا انداخت و با لحنی کشدار پاسخ داد: شاید عزیزم، امیدوارم که هیچ وقت نیازی به این کار نباشد. بس است دیگر، این کارها چه معنایی دارد؟ خاله بانو با عصبانیت حرفش را قطع کرد، در حالی که خودش پاسخ را می دانست. این شازده زهرمار دستهایش را مثل یک هنرپیشه فروتن که برای بازی درخشانش تشویق می شود باز و تعظیم قرایی کرد. این یک لحظه کوتاه بود، یک برگ نازک از خاطرات. با نگاهی پر از نفرت دوباره سر برداشت و صدایش را بلند کرد: اینها باید تو را به یاد کلمات خودت می انداخت بانوی من. خاله بانو چنان وحشت زده شد که تمام بدنش به لرزه افتاد. در نگاه این موجود آنقدر نفرت وجود داشت که او نمی‌دانست چرا خود را یک بار برای همیشه از شر او خلاص نمی کند. چطور می توانست اینقدر خود را به او نزدیک احساس کند؟ انگار که رازی نهان بینشان وجود داشته باشد. تا به حال هیچ وقت نشده بود که خاله بانو این طور از جن خود بترسد. خاله بانو تا به حال از کاری که شاید باید دست به آن میزد اینقدر به وحشت نیفتاده بود. خب دوستان کل، این هم 2 قسمت جذاب از این کتاب بسیار زیبا. از اینکه با من همراه بودین و این رمان رو با من لیلی توی کانال رادیو شبانه گوش میکنید خوشحالم. مثل همیشه نظرات و کامنت های خودتون رو برای ما بنویسید. روزگارتان خوش. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.